من نمیخوام میلیون تومان درآمد داشته باشم. من میخوام با یه درآمد محدود میزان تاثیرگذاریم و میزان کیفیتم تو جامعه رو حفظ کنم. منم میتونم برم یه 30 تا شعبه بزنم، ولی دیگه احساس میکنم دیگه سام کافه نیستش. تو فاوندر سام کافه ای و مسلماً جنگو خیلی از نزدیک تجربه کردی. وقتی این اتفاق افتاد جوش چجوری بود؟ ما یه اتفاقایی رو تجربه میکنیم. یه کافه ای همین کشور همسایه تو استانبول هم حتی تجربهش نمیکنه. من فکر میکنم یکی از جایی که شما خیلی ازشون الهام گرفتین کانسپت استارباکسه. استارباکس خیلی سوسکی و لوکی جزو یکی از بزرگترین موبایل پیمنت سیستم‌های دنیا. مثال استارباکس یکم برای من دردناکه که ما تمام سعیمون اینه که شبیه استارباکس نباشیم. واقعیتش منظورت از موج سوم قهوه اینه که خیلی تجربه محورتر داره میشه. قهوه شبیه یک موجود زنده است که احتیاج به رسیدگی داره و تو خیلی نباید به فضا دست بزنی. فضا رو خود آدمایی که میان اونجا باید بهش روح بدن. این الان نمونه‌ای که داریم می‌بینیم، یعنی تو همین هفته‌ای که گذشت یه کمپانی به اسم بیس 44 تو 6 ماه یه نفره بدون جذب سرمایه‌گذار 80 میلیون دلار. من اگه می‌خواستم بیشتر پول در بیارم حتما تو کار آهن میموندم، ولی من دیگه دایره معاشرتی که الان داشتم و اون موقع نداشتم. در عین حال که ما خیلی ساده ایم ولی یه کوالیتی رو داریم رعایت میکنیم که فروشگاه زنجیری نمیتونن رعایتش کنن. یه نکته خیلی ریز داره اگه دعوام نکنی و منو نزنی، و اونم اینه که چطوری حاجی؟ من ردیف بدی نیستیم. آره خوب، یکم درگیر چی میگن این داستان پسا جنگ و ایناییم دیگه. انگار که تقسیم شده. الان با هر کی صحبت میکنی میگه که قبل جنگ، بعد یه چیزی که بعد جنگ میخواد بگه بعد جنگ. یه ذره تا حالا با این سیستم برخورد نداشتیم، یعنی یه جورایی انگار که یه نقطه‌ای تو تاریخ شده. اون 8 سال یه طرف، این 14 روز هم دوباره انگار که خودش یه اتفاق خیلی بزرگ بود واقعا. ولی اتفاق عجیبه این بودش که مثلا همین دیروز که من خودم کافه بودم، دوباره کافه انگار برگشته بود به همون روزهای قبل جنگ و جمعیت اومده بود و حالا این رفته بود. سرش خیلی سودی بود. از هم روز اول همه برنگشتن. مثلا هم روز اول شاید مثلا من از طریق اینکه بچه‌ها زنگ دادن حالا احوالی بپرسن، میگفتم مثلا من کافم، بعد اونایی که تهران بودن واقعا اونا هم دیگه حوصله‌شون سر رفته بود دیگه. میومدن و اول دوباره از جمعای خودمونی شروع شد و بعدم از اون ور دیگه آتش بسته که شد دیگه. ما هم یه اعلام عمومی کردیم دیگه. از روز اول 20% آدم اومدن، بعد این سری سعودی شد، ولی الان تقریبا برگشتیم به مثلا شاید 80-90% قبل از جنگ. من حالا جالبه بدونی این اولین اپیزودیه که بعد جنگ دارم ضبط میکنم. منم این مدت دبی بودم و دقیقاً روزی که جنگ شد جمعه من پرواز داشتم که بیام و اون موقع خیلی هم دودل بودم که اصلا پروازم کنسل بشه. تا لحظه آخری داشتیم نگاه میکردیم، منتظر بودیم ببینیم چی بهمون میگن چی بهمون نمیگن. ولی خب دیگه پرواز انجام شد و اومدیم و من خیلی هم کار داشتم، یعنی باید سریع برمیگشتم، یه سری کارا رو باید خیلی تند میکردم، یه سری برنامه‌ریزی‌ها داشتم که اصلا واسه همونم داشتم برمیگشتم و اون 2 هفته من واقعا هیچ کاری نتونستم بکنم. یعنی مغزم قفل شده بود، بی‌حس شده بودم، فقط پای اخبار بودم. این لعنتی نتونستم با خانواده ها صحبت کردن و من هر موقع با بچهای ایران صحبت میکنم همیشه تو هر شرایطی، توی تمام این بساطا و داستانایی که ما تو این چند سال اخیر هر سال ماشاءالله هم که کم داستان نداریم داشتیم، ما بچه‌هایی که بیرون از ایران زندگی میکنیم یه جورایی چند برابر اذیت میشیم. یعنی من هر موقع با دوستام صحبت کردم، حالا یه سری چیزا هست مثلا با بچه‌ها صحبت میکنی، حتی امروز داشتم صحبت میکردم، میگفت بچه‌ها گفتن لوکی خیلی هیجان داشتیم همه. حالا مسلماً درسته خیلی تروماتایزینگه و خیلی ترسناک و دلهره آوره. منتهای مراتب
به هر حال باز بچه‌ها داخل ایران در لحظه دارن اخبار رو میشنون، کنار همن، از همدیگه حالا یه جوری خبر میگیرن، ماها ارتباطات قطع، بی خبر، بعد نه که خودمون تنهایی احساس میکنیم همین تنهایی هم اونور وجود داره و واقعا خیلی بد بود، یعنی خیلی خیلی بد بود، یعنی یه حس عجیب غریب تخمی بود دیگه به اصطلاح دیگه خلاصه. ولی حالا میگم همین که حالا فعلا شرایط یه مقداری عادی تر شده خوشحالم. یه بلا تکلیفی خیلی عجیب غریب و خاصی تو هممون هست. من نمیدونم که تا کی قراره این قضیه ادامه پیدا بکنه، ولی امیدوارم هرچه سریعتر از این بلا تکلیفی بیایم بیرون، چون واقعا هیچ کاری نمیشه کرد، هیچ تصمیمی نمیشه گرفت. کلی سفرها، کلی رفتن و اومدن ها، کلی برنامه‌ریزی های آینده، همه اینا تو آسمون مونده. حسین تو فاوندر سام کافه ای، یکی از کافه های زنجیره‌ای که توی ایران مسلمان فکر کنم تقریبا همه میشناسنش. من خودم شعبه شهرک غرب که فکر میکنم دیگه الان ندارینش، اونجا خیلی میرفتم، بغل باشگاه اکسیژن همیشه یه روتینی، اول یه قهوه، بعد یه باشگاه، بعد دوباره چیل و اونجا یه غذایی بزنیم. و توی این مدت که جنگ شد، خب حالا بیزنس های اینترنتی و دیجیتالی به یه شکل، ولی بیزنس هایی که فیزیکلی بودن به یه شکل عجیب تر این اتفاق براتون افتاد. وقتی این اتفاق افتاد چجوری بود؟ یعنی مثلا فرداش، پس فرداش مثلا باز رفتین سر کار، یا همه با هم تماس میگرفتین که آقا امروز چی کار باید بکنیم؟ جوش چجوری بود؟ ببین از همون روز اول تقریبا میگم ما یه تجربه چند ماه پیش هم داشتیم که زد و فکر نمی‌کردیم قضیه جدی باشه و همه فردا سر کار بودیم. این دفعه با قبلیه خیلی فرق کرد و دیگه میگم یکی دو روز اینجوری بودیم که خب اینا الان این جواب اونو میده، بعد تموم میشه و اینا و ما دوباره یه روال قبل رو داریم. ولی واقعیتش نبود، یعنی یکم هممون یه جایی تو شوک بودیم که این قراره چند روز ادامه پیدا کنه. یعنی نکته اصلی داستان این بودش که مدت زمانه چقدر بود که این اتفاق بیفته. ببین آخه اتفاق خیلی جالبه، ما خب چند تا بالا پایین خیلی جدی حداقل هممون تجربه کردیم. یکی خب چه می‌دونم 88 بود، بعد اومد 98 شد، بعد کرونا شد، بعد اتفاق مهسا امینی افتاد، بعد جنگ شد و ببین ما خب سال 91 شروع کردیم به کار و اولش از یه شعبه خیلی کوچیک 40 متری شروع کردیم. اونم به واسطه این بودش که خب حالا من یکم از بک‌گراند خودم بگم که قبلا چیکار میکردم که واقعا هیچ ربطی به این کاری که الان دارم نداره. خب ما یه بک‌گراند بیزینسی خب فولاد داریم، بعد ساختمون که خب حالا سام سنتر هم ساختش با خودمون بود و برای اونجا دنبال یه مستاجری بودیم که بیاد کافش رو بگیره. یکم گشتیم دیدیم واقعا مثلا اون چیزی که ما میخوایم رو پیدا نمی‌کنیم، یعنی از نظر کانسپتی یه چند نفری که اون موقع کار میکردن به اون چیزی که ما میخواستیم نزدیک نبود، که پیشنهاد برادرم این بودش که خب بیا خودمون راه بندازیم و در نهایت میریم یه تیمی رو پیدا میکنیم و کم کم راش میندازیم. و اون موقع اپروچمون این بودش که اونجا یه دکور و یه کانسپتی بشه که با هویت سام سنتر هم متفاوت نباشه، که اصلا اسم سام کافه از داستان سام سنتر و اصلا از هلدینگ حالا فولاد ما اومده بیرون دیگه، یعنی اسم سام یه هلدینگ کلیه بریم. و ببین دکورش برای اون موقع اصلا بد نبود و خب اون موقع ما به عنوان کارفرما یه خواسته رو داشتیم از معمار یا طراح و اونم تقریبا اونو سعی کرد درست انجام بده و اون موقع این سیستم خیلی جواب میده. این حالا ما یه اصطلاحی داریم میگیم سیستم نورز و گلزاریه، یک کم لاکچریه، یک کم براق سیاسفید پوپولیستی اون زمان که خب حالا نمیدونم تو یادته یا نه، یه حالت توت فرنگی زیاد و خامه و نمیدونم چیزای این شکلی که اصلا اپروچش یه چیز دیگه بود اون موقع و مدل مشتری هم کاملا متفاوت. یعنی
عملا یک عملکرد لوکسی داشت، حالا حداقل تو اون منطقه که ما بودیم. و من فکر کنم سام کافه به 2 قسمت تبدیل شد. یعنی سام کافه حالا اصطلاحا موج دوم که همون مدل پوپولیستی یکم لوکس و اینا، و بعدش که اومدیم توی طبقه بالا تو سال 93 94 یه مدل دیگه ای شد هستن که حالا اصطلاحا بهش میگم موج سوم یا ترد ویو کافی. ببین یه نکته رو بگم، یکم استقبال آدما نسبت به کافه که یه روند به شدت صعودی داشت، حداقل توی تعداد کافه‌هایی که توی این مدت تا الان باز شد از سال 91 تا الان، به نظر من همین اتفاقای بالا و پایینی بود، یا اون اعتراضات یا اون اتفاقای این شکلی بود. چون حالا نمیدونم حالا سیاسی بشه یا نه اصلا مهم نیست، ولی من احساس کنم یکی از دلایلی که آدما رویکردشون نسبت به بیرون اومدن، کافه رفتن یا اتفاقی از این دست بود، کارهای اجتماعی، اتفاقی بودش که سال 88 افتاد و ماها جرأت کردیم که بیایم بیرون و داد بزنیم و خواستمون رو بخوایم. و تا قبل از اون حتی تو 78 هم این اتفاق نیفتاد. حالا شاید هم افتاد، شاید تاثیرش کمتر بود، ولی به نظر من 88 یه مقدار چون نزدیک به این اتفاق هم بود، یک کم آدما از اون حالت انزواشون دیگه اومدن بیرون و یه استقبال عجیب غریبی از حالا حداقل از سام کافه تو اون دوره شد و کافه ها که ما اومدیم طبقه بالا. یه فضای تقریبا 3 برابری بود که من خودم اولش یکم نگرانی داشتم که خب این فضای به این بزرگی و من چجوری باید پر کنم، آیا آدم اصلا استقبال میکنن یا نمیکنن. که بعد از اون دیگه تقریبا رفتیم برای شعبه دوم که شعبه ونکمون بود. بعد رفتیم همون شهرکی که تو خیلی میمدی تو سال 94 95 رفتیم. بعد اومدیم شعبه صنایع رو باز کردیم، بعد سبا رو باز کردیم، بعد دربند رو باز کردیم، بعدم حالا آرگو رو باز کردیم. حالا تو این هیروبین به واسطه اتفاقات چند تاش بسته شد. خیلی جالبه بدونی که مثلا تو کرونا شهرک بسته شد و توی داستان حالا مهسا امینی دربند ما هم بسته شد. ولی در کل ما با 7 تا شعبه شروع کردیم، یعنی داریم کار میکنیم الان در حال حاضر که دارم با حرف میزنم. ولی احتمالا اتفاقات اخیر باعث بشه که یک کم یه تصمیمایی بگیریم که شاید کوچیک‌ترش کنیم و یه ذره احساس خطر میکنیم. واقعیتش خیلی حد زدنی نیست، خیلی نمیشه بیزینس پلنی براش چید که مثلا حتی برای 1 ماه دیگه، حتی برای 1 هفته دیگه هم واقعا الان نمیشه دربارش صحبت کرد. بسته شدن سام کافه حتی برای 1 روز یا 2 روز چه لطمه‌ای به بیزینس میزنه؟ آیا اون شعبه خیلی تحت تاثیر قرار میگیره؟ آیا کل سام کافه در کل براش مشکل به وجود میاد؟ اصلا نحوه مدیریت شعباتتون چطوریه؟ ببین سوهل، ما یه اتفاقایی رو تجربه میکنیم که شاید یه کافه‌ای مثلا حتی تو همین کشور همسایه تو استانبول هم حتی تجربهش نمیکنه. خب من چه میدونم با کافه‌های اونور یه ارتباطایی داریم و صحبت میکنیم و اینا و وقتی میاد بهش میگم که مثلا ما به خاطر موضوع حجاب یا یه موضوع دیگه پولم شدیم، اصلا تو مخشون نمیره، میگه مگه داریم یه همچین چیزی. ولی ما کاری که کردیم دیگه انگار که اینا رو داریم یه روند می‌بینیم و توی سود و زیانامون داریم میاریم که انگار که مثلا مایی حالا اون کافه‌هایی که یک کم تو چش‌ترن و حالا شاید از نظر حاکمیت و دولت یک کم قضیهشون جدی تره، یهو میان یه گیرایی میدن و ما مجبوریم 2 روز ببندیم. ببین از نظر خب بیزینسی خب به هر حال 2 روز تعطیل، تو یه سری هزینه‌های ثابت داری و اصولا اینجوریه که تو مثلا تقسیم بندی میکنی، میگی مثلا 10 روز اجاره، 10 روز مثلا مواد اولیه، نمیدونم 5 روز حقوق، مثلا 5 روزم مثلا میگم 5 روزم مثلا سودت میشه. حالا بماند که یه سری هزینه‌های جاریه دیگه، ولی میای هی اینا رو 2 3 روز کم میکنی، میگی مثلا احتمالاً ما ماهو باید مثلا 27 روز 28 روز حساب کنیم.
آسیباشو ما داریم توی سود و زیان یه جایی میبینیم، ولی خب انگار که مثلا یه کاستی داره برای ما به عنوان یه کاست ثابت در سال یا در ماه این دیده میشه. تا چند سال پیش سرمایه‌گذاری تو طلا همیشه با دردسرای زیادی همراه بود. نگهداری فیزیکی طلا کار ساده‌ای نبود، نگرانی بابت دزدیدنش و گم شدنش همیشه وجود داشت و اگه سراغ طلای زینتی میرفتی باید هزینه اجرت و مولدهای بالای اونم به جون می‌خریدی. اما امروز با ملی گلد این داستان کاملا تغییر کرده. ملی گلد یه پلتفرم قانونی و مطمئن برای خرید و فروش آنلاین طلای آب شده است که به شما امکان میده در هر ساعت از شبانه روز به صورت کاملا آنلاین و بدون نیاز به مراجعه حضوری معامله طلا انجام بدین. خرید و فروش در ملی گلد بدون اجرت و مالیات انجام میشه و تنها 0.5% کارمزد داره که جزو پایین‌ترین نرخ‌ها تو بازاره. طلای خریداری شده شما در صندوق امانات بانکی معتبر نگهداری میشه و اگه مایل باشید امکان تحویل فیزیکی طلا هم وجود داره بدون نیاز به هماهنگی قبلی و با مشاهده مشخصات دقیق قطعه طلا قبل از تحویل. فرآیند ثبت نام و احراز هویت هم بسیار سریع و کمتر از 2 دقیقه بیشتر زمان نمیبره. اگه به دنبال یه روش ساده، امن و کم هزینه برای سرمایه‌گذاری تو طلا هستین، ملی گلد یکی از بهترین انتخابای موجود تو بازار امروزه. برای شروع کافیه به milligold.com بری و اولین خرید خود رو فقط با چند تا کلیک انجام بدی. کلا بیا یکم راجع به بیزنس کافی صحبت کنیم. مسلما خب خیلی بیزنس جذابیه، فوق العاده. من فکر میکنم یکی از جایی که شما خیلی ازشون الهام گرفتین یحتمل کانسپت استارباکس به معنای اینکه تعریف کافی خوردن رو عوض کرد. یعنی کافی خوردن نه فقط به عنوان یک نوشیدنی و یک خرید یه مایه، بلکه خرید یه تجربه. و کلاً هم اتفاقایی که توی استارباکس افتاد بیشتر از این که روی خود اون طعم کافی و اینا تمرکز باشه، بیشتر همیشه اون تجربه بود. از این که از اون باریستای میخوان که اسم تو با خودکار بنویسه روی کافی تا اون احساس شخصی سازی شده و پرسونالیزیشن و صمیمیت رو به دلقا بکنه، تا رنگای محیطی و اصلا اینی که تو یه فضایی درست بکنی برای نشستن، لپتاپ تو باز کردن، کار کردن. همه جای دنیا و بیزنس ها دارن سعی میکنن که به خاطر اینکه بتونن تعداد آدمی رو بیشتر تو خودشون جا بدن. البته حالا شاید این مسائل مال قدیم خیلی بیشتر دنبالی بودن که آدم‌ها رو یه جا بشونن اون شلوغیه رو نشون بدن، چون استارباکس هم خیلی اوضاعش درست نیست، تغییر مدیر عامل داشته، پلن سال جدید 2025 رو کاملا پول آف کرده، تمام پروجکشن و پیش برنامه‌ای که داشتن. ولی توی ایران حالا قهوه خونه داشتیم ولی می‌دونی لاتیش پر بود قهوه خونه دیگه. سام کافه یکم ورژن مدرن تر بازیه. حالا این خیلی جالبه تو گفتی اون سام سنتر تو فرشته این همون سام کافه است. من نمیدونستم همچین سنگین هم شروع کردی یعنی دنبال یکی بودی بیاد برات کافی شاپ بزنه و تو گفتی کسی نیست خودم میزنم. همچین پله‌های ترقی رو خیلی تند برداشتی. ولی میتونم کاملا داستان تو باش ارتباط برقرار کنم. یه محیطی داشتین، چون معمولا هم این مجموعه‌ای که بزرگ تجاری که طراحی میشه همه برندینگ تمام مغازه و اینا هم زیر نظر یه برند دیزاینر هست. یعنی معمولا همشون یه سعی میکنن یه الاینمنتی با هم دیگه و با اون مجموعه داشته باشن و شاید مثلا یه جایی که توش کافی سرو بشه به عنوان تقریبا حتی قلب اون ساختمون حساب بشه. ایدهشو از کجا آوردی؟ یعنی جای خاص رو مدل کردی گفتی من میخوام سام کافه بزنم؟ ببین تو خیلی درست توضیح دادی و تقریبا نزدیکیم، فقط یه جای کار خیلی باید مشکل دارم و اون قسمتیه که سام کافه که الان هست با سام کافه که اون پایین تو همون مدلی که بهت گفتم اول باز که این کاملا متفاوته. یعنی مثال استارباکس یکم مثال چیزیه برای من دردناکه که ما تمام سعیمون اینه که شبیه استارباکس نباشیم واقعیتش. یعنی اصلا موج سوم و اتفاقی که الان خب یه ذره ترند شده، نمیدونم تو تجربهشو داشتی یا نه. استارباکس به حال یعنی یه چیزیه که نمیشه کتمانش کرد، به شدت تاثیر داشته توی فرهنگ قهوه خوردن کل دنیا به نظر من. یعنی این که بتونه همین چیزی که میگی
صبح آدما برن قهوهشون رو بگیرن برن سر کار، یا لپتاپشون رو باز کنن شروع کنن به کار کردن و اینا. ولی خب خیلی فرق میکنه با موج سوم قهوه یا همون ترد ویو کافی که خب بوده، که از سال 2005 تقریبا قضیهش جدی شد و یه سری برندهایی مثل بلو باتل، نمیدونم سایت گلاس، استام تاون و چیزایی از این شکل اومد. وروه حالا بیشترش ببین در نهایت از غرب اومد، دوباره همون داستان کپیتالیستی توش به شدت هستش ها، ولی یکم که نه خیلی با استارباکس متفاوته. و حالا حتما درباره‌اش کامل به توضیح میدم که اصلا داستان تریو کافی چیه و این چیزا. ولی آره ما اصلا سام کافه رو زدیم به عنوان اینکه یه موتوری باشه برای رفت و آمد توی خود سام سنتر و اصلا این مدلی به قضیه نگاه میکنن. و با اون یعنی از اونجایی هم که خب برای خودمون بود مغازه و موضوع اجاره قضیهش جدی نبود، سعی کردیم یه سرویسی بدیم با یه کیفیت خیلی جدی، یکم برای ما راحت تر بود. برای همین میتونستیم یه چه میدونم یه اتفاق بهتری رو بندازیم، یه سرویس خیلی بهتری بدیم. شاید خندت بگیره الان، چون خودم هم خندم میگیره. اصلا مدل برخورد بچه ها اون موقع، مدل سرو مثلا چه ظرف و ظروف اون موقع بیلاری باخ بود، یا الان هیچ کس همچین کاری نمیکنه که بیاد مثلا برای یک کافه ویلاری باخ بندازه اونجا. یا مثلا دکوری که اونجا زدیم الان که خودم بهش فکر میکنم خیلی با چیزی که الان دارم فکر میکنم متفاوت. آره به حال همون موضوعی که گفتی درسته، به عنوان یه موتوریه و همون از اون ورم به نظرم استارباکس خیلی تاثیر داشت توی این داستان. ببین اینجا من میتونم یه کاری بکنم، برم تو داستان یکم آمار اگه تو هم موافقی. آره 100%. من حالا میگم من مقایسه من راجع به عددش اینا الان باهات صحبت میکنم، ولی من چیزی که یعنی این مقایسه‌ای که خواستم بکنم بیشتر این بود که یعنی با استارباکس نخواستم بگم کپی استارباکس یا ایده گرفته شده از اون، ولی مجموع این که هدف استارباکس بیشتر به جای فروختن قهوه فروختن تجربه بود. من یه همچین برداشتی دارم که سام کافه هم سعی کرد یه همچین کاری رو انجام بده. حالا یه نکته‌ای که وجود داره، من میخوام ببینم که تو با توجه به این که فکر میکنم بک‌گراند خانوادگیتون هم بیشتر تو استیل و آهن بوده، حالا نمیدونم وقتی میگی سام کافه هم مال ماست یعنی کانستراکشن سام کافه با شما بوده، پرووایدر و فراهم کننده آهن و استیلش بودین، یا کلاً راه اندازی و اجرا کردن مجتمعات تجاری تو کارتونه. ولی آدمی که تجربه زدن یه جایی مثل استارباکس، میگم مثل استارباکس، مثل حالا کافی شاپ میگیم بهش، چی میگین؟ کافی شاپ برای موج دومه. آره کافه، آره برای کافه تجربه زدن کافه داشتن و تو اینداستری هاسپیتالیتی داشتی، چی شد که مثلا به خودت این اجازه رو دادی گفتی من میخوام برم اینو تجربه کنم؟ ببین یه چیز خنده‌دار بهت بگم، اون همینه که من تا حالا قهوه نخورده بودم، تا اون موقع قهوه نخورده بودم. وقتی حالا قهوه خورده بودیم یه چه میدونم جایی بینی به عنوان یه عادت برام نبودش که حالا من یه آدم قهوه خوریم حالا برم بشینم فکر کنم که الان بیام تو ایرانم کافه بزنم شاید جواب بده. واقعیتش یک کم توفیق اجباری بود، چون به واسطه اینکه خب ما یک کم کارا رو تقسیم بندی کرده بودیم. آره ما سام سنتر رو خودمون ساختیم و اصلا هم راه اندازش بودیم هم سازندش بودیم، یعنی جزء قسمت ساختمونی هم بود. خب هم فولاد بود هم ساخت و ساز، که تجربه تجاری هم برای خودمون یعنی اتفاقش افتاد و اونجا رو خودمون ساختیم و سعی کردیم خودمون هم اجاره بدیم هم بفروشیم و این داستان این شکلی. برای همین خب تصمیم گرفتیم که خودمون اونجا رو راه بندازیم و اولش واقعیتش با یه گروهی کار کردیم که اصلا یه برندی به اسم مولیناریو داشتن، آقایون سلطانپور و اومدن بچه و آقای محمد خانی
که اصلا اومدن اونجا راه اندازی کردن، چون منم تجربهشو نداشتم، اصلا نمیدونستم دستگاه اسپرسو ماشین مثلا کار کردش چیه، چقدر برق میخواد، نمیدونم اصلا بچه‌ها باید بلدن باش کار کنن یا بلد نیستن کار کنن. بنابراین کمک گرفتیم، یعنی اینجوری هم نبودش که خب الان آستینا رو بزنیم بالا بریم اونجا بگیم که خب حالا بیاین قهوه بخوریم. یعنی سعی کردیم از همون اول یکم قضیه رو تخصصی ببینیم واقعیتش و کارو بدیم دست کسی که بلد بودن. و بعدش که کم کم خب حالا ما یه نیمچه شعبه هم داشتیم که اسمش عوض شد، یعنی سام کافه نبود، یعنی یه جای دیگه اومد گفت ببین شما دارین درست کار میکنی، من یه جایی دارم شما بیاین بگیریم. که رفتیم جلو اصلا اسمش یکم عوض شد، چون حالا اون دوستی که با من بود اونم ترجیحش، یعنی اونجا رو تقریبا با اونا شریک شدیم، گفتن که آقا اسمش اصلا یه چیز دیگه باشه، اسمش شد لیوینگ روم. حالا اونم نمیدونم تو تجربه کردی یا نه، ولی سال همون 92 3 سعی کردم که به عنوان دیگه یه بیزینس بهش نگاه کنم از بعد اینکه اون پیشنهاد بهمون شد. بعدش هم میگم یهو دیگه پیشنهاد شعبه دوم بهمون شد، پیشنهاد شعبه سوم شد. و ببین یه نکته رو بگم، ما واقعیتش خیلی به این فکر نکردیم که الان بشینیم دوباره یه بی پی بنویسیم بگیم خب ما در سال 1403 قراره مثلا 7 شعبه داشته باشیم. خیلی ارگانیک رفت جلو داستان. اصلا داستان موج سوم قهوه که میگم در تناقض با استارباکسه که تو اولش هم با قهوه یعنی کافه های موج سومی با کافه های زنجیره شروع کردی، این اصلا اونجوری نیستش واقعیتش. یعنی من خیلی دوست دارم اینو جا بندازم به عنوان اینکه سام کافه کافه موج سومیه و کاملا با عملکرده و رویکرده کافه های زنجیری متفاوته. درسته که 7 شعبه داره الان ولی خب هیچ کدوم از 7 شبیه هم نیستش، یعنی نکتهش اینجاست، یعنی خیلی صنعتی نیستش. استارباکس کاملا صنعتیه و هر جا میری تقریبا دکور تا 80% 90% شبیه همه، یعنی یه سری میزای مشترک، یه سری دستگاه‌های مشترک، نمیدونم یه سری صندلی‌های مشترک که تو کاملا اگه حتی لوگو استارباکس هم نبینی میفهمی که اونجا استارباکس هستش. ببین سویل، واقعا نمیخوام بگم سام کافه این اتفاق رو انداخت و یک کم این داستان قهوه و کافه رفتن رو جا انداخت، ولی میتونم بگم یکی از تاثیرگذارترین کافه‌ای بودش که سعی کرد اینو جا بندازه. یه جایگاه اجتماعی پیدا کرده، یعنی یعنی یک فضای برای جمع شدن دیگه. دقیقاً به شدت تجربه گراست. حالا حتما استارباکس هم تجربه گراست، ولی چند تا خصلت خیلی جدی داره. یکیش ترانسپرنتیه، به شدت شفافه، هم تو ارائه محصول از نظر مالی، هم از نظر دکور و اینکه خب همه چی اکسپوزه. یعنی اگه بخوام چند تا بخشش کنم، یکی معماریشه که این مدلیه که باید یه حس خونگی داشته باشه ولی در عین حال حس لوکس بودن بهت نده و فضا واقعی باشه. مثلا سام کافه فرشته رو که ما داشتیم دکور میکردیم، این مدلی بودیم که خب با آقای ملکپور و همکارشون خانم اسمش یادم نیست، حالا حتما میگم بهت، یه ماه واقعا نشستیم فکر کردیم که چی کار بکنیم و ما اونجا رو قبلا به یه جای دیگه اجاره داده بودیم و نشستیم اونجا طراحی کردیم با هم، یعنی گفتگوهامون همه تو فضای خود خرابه کافه بود، یعنی همه دیوارا رو کنده بودیم و رسیده بودیم به بلوک و تیراهن و اونجا هی گپ میزدیم که آقا چی باید بشه، نمیدونم این شکلی بشه، نمیدونم میذار اونجوری بچینیم. یه هفته به هم وقت دادیم رفتیم فکر کنیم دوباره بشینیم. خب حسن و گلاد با یه ترسی یا با یه احتیاطی اومدن گفتن که محسن نظرت چیه همینجا رو همینجوری ولش کنیم و بریم سر چیدمان میز هستن، یعنی اصلا نه گچکاری کنیم نه سقف رو بپوشونیم و اینا. و یهو این موازی شد با داستان موج سوم و اصلا موج سوم هم داستانش این بودش که میگفت که تو خیلی نباید به فضا دست بزنی و فضا رو خود آدمایی که میان اونجا باید بهش روح بدن و خیلی نباید واقعا مدل صنعتی که خب هر فضایی احتمال مثلا شعبه 2 ما باید حتما مثلا بلوک میشد، نه نبودش.
حالا نمیدونم ونک رو تجربه کرده بودی یا نه، ولی خب هر کدوم از شعبه ها مدل خودش بود. مثلا چه نم برند سایت گلاس رو نمیدونم تو هیچ وقت توی امریکا تجربهش کردی یا نه، یا حالا بلو باتل دوباره یه مدل دیگه یه. بلو باتل البته اینو بهت بگم صنعتی شده، یعنی دیگه اون مدل ترد ویو کافی الان دیگه عموما قبولش ندارن، چون نسله اومد خرید و یه عدد خیلی عجیب غریبی هم خرید. سال 2000 فکر کنم 17 اگه اشتباه نکنم 700 میلیون دلار قیمت گذاشتن. اون موقع فقط فکر کنم 15 16 تا شعبه داشت، اونم فقط توی مثلا آمریکا و یه شعبه هم احتمالاً تو ژاپن کم کم زده بودن. ولی خب بعد اینکه نسل اومد روش دیگه یهو ترکید و الان 100 تا شعبه داره و داره تبدیل میشه به یه مدل تدویو زنجیره‌ای که خیلی‌ها نقدش میکنن که دیگه اصلا موج سوم تو نیستی، چون دیگه اصلا داری صنعتی میشی. مگه یعنی انگار که یه استارباکس جدید داره میشه. نسل 68%، 63 یا 68. 68% سهام بلو باتل رو تو سپتامبر 2017 خرید. هزینه دیل نزدیک 425 میلیون دلار. آره. و ببین یه نکته‌ای که داری میگی به نظر من خیلی نکته مهمیه، اونم حالا همین بحث این بوتیک تور بودنش و کوزی بودنش نسبت به یه چیز صنعتی. من فکر میکنم که جاهایی هم مثل استارباکس و اینا هم شاید همون اوایل، اتفاقا من چند وقت پیش همین پارسال سیاتل بودم، شاید یه رد میشدم و اینا یه جا دیدم صف، ببین اصلا یه چیزی دیدم باورم، مثلا فرض کن توی خیابونی که حالا جمعیتش به شکل خیلی پراکنده ای همه دارن پخشن این ور اون ور، یه جایی بود صف بود برای یه مغازه خیلی عادی قدیمی و اینا. ما برامون سوال شد بریم ببینیم این چیه و اینا، رفتیم پرسیدیم گفتیم آقا واسه چی ملت اینجا همه تو صفن اینا؟ آقا فهمیدیم این اولین شعبه استارباکس بوده تو دنیا، یعنی اولین بار اصلا اونجا تو سیاتلش زدنش. بعد خب مسلماً اون بازه زمانی که اونو شروع کردن هم احتمالاً کانسپت همین بوتیک بودنه بوده دیگه. تو ولی وقتی سعی میکنی بری رو اسکیل و بزرگشی، چاره جز اینی که بتونی یه سیستمی طراحی بکنی که همه جای دنیا هر کسی میخواد یه مغازه باز بکنه بتونه سریع از این دیزاین پیروی کنه، از این پروسس پیروی کنه، از این روش پیروی بکنه. و نکته‌های خیلی خیلی جالبی هم توی سالهای جدید راجع به استارباکس اتفاق افتاده. مثلا یه چند تا نکته‌ای که مثلا راجع به استارباکس هست، مثلا استارباکس خیلی سوسکی و لوکی جزو یکی از بزرگترین موبایل پیمنت سیستم‌های دنیاست. یعنی مثلا این اپل پی و اینا که همه سعی کردن بیان تو بازی، که مثلا اینا استارباکس به عنوان کسی که تو میری با موبایل پولتو پرداخت میکنی و تو اون پول حساب سپرده داری یا همونجا از کارتت استفاده میکنی، چون شارژش میکنی و بعد میری پی میکنی دیگه، جزء یکی از بیشترین استفاده شده‌های موبایل پیمنت توی امریکاست. و یه نکته خیلی جالب دیگه، اصلا سوسکی باز تو فینتک هم هست. میدونید از این گیفت کارت ها نزدیک 1.5 بیلیون دلار پول آدما استفاده نشده هنوز توی این گیفت کارت هاست. یعنی جدا از بحث این بازی حالا محیط و کافی و نمیدونم این داستان ها، یه جورایی یه هم پیمنت سیستم داره تک کامیونیتی، هم توی لویالتی پروگرام و دیجیتال اکوسیستمش وجود داره، هم کلی شبیه بانک عمل میکنه با داشتن 1.5 بیلیون دلار پولی که مردم هنوز از گیفت کارتاشون استفاده نکردن. واسه من فکر کنم اونا هم، یعنی اگر یه زمانی سامکافم بخواد مثلا بگه من تو هر جای دنیا بخوام تو ماه روزی 10 تا شعبه باز بکنم، فکر کنم چاره جز این که این مدل رو بری نداری. میدونی چی میگم؟ یعنی من منظورم که شاید این بوتیک تور بودنش ماهیتش به خاطر سایزش هم هست. یعنی تو اگه وقتی 4-5 تا شعبه داری، 7 تا گفتی یا 5 تا؟ 7 تا. وقتی 7 تا شعبه داری، خب مسلماً خیلی فرصت زیاد و جذابی هست که هر کدومش رو یونیک بسازی، تجربه منحصر به فرد خودش رو داشته باشه، شاید حتی المنت‌های اون منطقه هم داشته باشه، شرق غرب شبیه شرق غرب باشه، ونک شبیه ونک باشه و نسبت به فرهنگ و کالچر اون محله هم این اتفاق بیفته.
بنابراین فکر نمی کنی این بوتیک بودن ماهیت سایزشه و تو هم اگه یه روزی بخوای تو جای دیگه بری و بخوای به سرعت اینو باز کنی، تو یه پلی بوکی نیاز داری دیگه. به اضافه این که من فکر میکنم سام کافه اونر 7 شعبش خودتونین، یعنی اینطوری نیست که مثلا بله. چینو بخوای بده قدرت چیزش اسمشو نمیدونم اوناشو بخوایم بدین، نه یعنی حالت نه فرانچایز نیست. نه همش برای خودم. ببین سوهل یه چیز خیلی جالب بگم دوباره. ببین بعد جنگ اوکراین و روسیه یه اتفاق خیلی عجیبی افتاد. این بودش که خب یه سری برندها، یه سری که نه تقریبا روسیه هم تحریم شد و همه برندها توش اومدن بیرون دیگه. استارباکس و نمیدونم مکدونالد و یه سری برندهای لباس همه اومدن بیرون و تحریم شد. و جالبه که مثلا 2 ماه 3 ماه بعد جنگ یه سری سرمایه گذار روس اومد ایران و با من 2 تا جلسه جدی داشت و نشستیم درباره این که خب بیاد سرمایه گذاری کنه تو روسیه روی سام کافه. به یه نکته گفتش که شاید از نظر بیزینسی برای من خیلی نکته جالبی نبود، ولی با اپروچ رو روی کردم خیلی یعنی درست بوده انگار که روی کردم. به اومد با هم صحبت کردیم و گفت ببین آره این خیلی بالا ولی سام کافه یه ایراد بزرگ داره و اونم اینه که خیلی فرد بیسه. اون سرمایه گذار روسه. میخواستین یعنی سام کافه رو به عنوان یه برند ایرانی ببرین روسیه اونجا؟ آره تو اونجا شعبه داشته باشه. ولی این الان در حال حاضر سام کافه فقط ایرانه، درسته؟ فقط ایرانه. آره. ببین اینجوری بودش که ببین سام کافه خیلی باحال، داستاناشو نشست گوش داد از این که مثلا چه میدونم اینو براش تعریف کرده بودن که مثلا سفیر اسپانیا تو ایران اومده بود و بهش گفته بودن که برای اینکه نوبتت بشه بعد 45 دقیقه وایسی. منشی سفیر تو سفارت به من زنگ زد گفت ببین ما به همه قوانین شما احترام میذاریم ولی موضوع سفیر موضوع امنیتیه، نمیتونه یه ساعت جلوی یه کافه وایسه، اصلا زشته براش. اینو لطفاً یه جوری مثلا اگه امکانش هست یه جایی بهش بدین و بشینه. و اینو شنیده بود و برای خودم هم جالب بود. حالا من زنگ زدم هماهنگ کردم و نشوندنش. ولی به من میگفتش که این داستانات خیلی جالبه ولی باید یه تصمیم بگیری محسن و اونم اینه که اگه میخوای بزرگش کنی باید یه سیستمی رو بچینی که خیلی به تو ارتباطی نداشته باشه. یا تو باید بیای روسیه، ما هر جایی میخوایم دکور کنیم تو بیای نظر تو بدی و بشی مدیر هنری ما مثلا و مدیر معماری ما، یا اینکه باید یه مدلی در بیاری که قابلیت تکرار داشته باشه، یعنی این بتونه هی کپی پیست بشه که این دوباره تناقض داره با اون داستان هم موج سوم هم با روی کردن. یعنی سوال یه تصمیمیه که من باید بگیرم که ببین اصلا برای ما هم کاری نداره که من الان 30 تا شعبه بزنم، چون تقریبا من هفته یه دونه یا 2 تا، حالا اواخر کمتر شده به واسطه جنگ، اینکه ما شعبه میخوایم، نمیدونم یکی تو رشت میخواد، یکی تو شیراز میخواست، نمیدونم حالا نمیخوام خیلی چیز کنم ولی از لندن پیشنهاد داشتیم، از کانادا که به شدت پیشنهاد داشتیم چون ایرانیاش به هر حال بیشترن. همینو از میخواستم اتریش به بپرسم. ببین ببخشید وسط کلامت، این سام کافه هایی که میگی میخواین بیرون ایران بزنین به واسطه اسم قوی برند سام کافه است برای ایرانیا یا نه کلا دارین سعی میکنین یه کانسپت جدیدی رو نه فقط هم برای آدینس ایرانی درستش بکنین؟ ببین دستگاه ها و قهوه‌ای که ما داریم میگیریم، خب من لندن رفتم همه رو تجربه کردم، امریکا رفتم تجربه کردم، نمیدونم اروپا خب کمتر چون موج سوم خیلی هنوز به اروپا اونقدری که باید نرسیده. ببین دستگاهمون همه شبیه همه، وضعیه تقریبا از چند تا برند خیلی خاص باید خرید کنیم. دستگاه رسترمون خب پروبت آلمانه که خب 90% رستریای ترد ویو پروبتن. نمیدونم دون سبزی که داریم میخریم تقریبا با یه 10% تلورانس توی کیفیت و یه قیمتیه و موضوع این بودش که نه ما نمیخواستیم برای ایرانیای اونجا، حتما کمک میکرده ایرانیایی که اونجا بودن و سامکافه رو میشناختن ولی من خیلی رونا حساب نمیکردم واقعا و فکر میکردم که شاید خود سامکافه بتونه اونجا کارکرد داشته باشه. ولی خب واقعیتش تصمیم نگرفتم برم چون یکم واقعیتش از مهاجرت و این بیزینس ترسیدم.
و واقعیتش این کارو نکردم. ببین یه تصمیم سوئیل من باید میگرفتم که آقا این مثلا بشه 100 تا شعبه یا 50 تا شعبه. چون ببین من یه سفری رو رفتم ویتنام و به برادرم مهدی، این داستانش خیلی جالب، به مهدی برادرم گفتم که مهدی من یه ماه و نیمی نیستم، تو بیا مثلا این کلیدا و حالا نمیدونم کلا کافه دست تو باشه، من میرم برمیگردم و تو حواست باشه و این. به من برگشتم، مهدیمون شبش با من جلسه گذاشت، چون اون خب بک‌گراند ساختمون و فولاد و نمیدونم عددهای عجیب غریب و اینا، و برگشت گفتش که محسن سامکافه رو میتونی بسپاری به من؟ گفتم که چیزی شده، مثلا چیزی دیدی و اینا؟ گفت ببین نه، من تو سامکافه رو مثلا 5 سال دیگه کجا میبینی؟ گفتم من 5 سال دیگه سامکافه رو مثلا 60 تا شعبه دیگه دارم میزنم، اونم شاید یه دونه بدم شهرستان. گفت ولی من سامکافه رو سال چه میدونم، اون موقع که داشتیم صحبت میکنیم مثلا 96 97 بود، میگم من سال 1400 مثلا 40 تا شعبه میبینم سامکافه رو. و این دو تا اپروچ متفاوت بود. یعنی مهدی فکر میکرد که با تعداد شعبات، و درست هم فکر میکرد، و چون برنده تقریبا جا افتاده بود و تقریبا شبیه یه زغالی بودش که همون زیر داشت میگیره و داشت فوران میکرد، به بقیه هم داشت سرایت، یعنی داشت هی دایرش بزرگتر میشد. ولی یکم با روی کرده من متفاوت بود و من باش صحبت کردم و گفتم که من ترجیح میدم که به همین روال خیلی طبیعی خودش بره جلو. به این مشکل درآمدی حتما پیدا میکنه به نظر خودم. من با اون روش و به موافق‌تر نظر بودم ها. آره، ولی من دارم به یه چیز دیگه ای میرسم از این طریق و دارم یه مدل‌های بیزینسی دیگه دارم براش پیدا میکنم. ببین من خودم عاشق سایت گلسم و سایت گلس به نظر من چه میدونم جزء اولینا بود، ولی اگه یه چکی کنی الان دقیق نمیدونم، ولی اون موقع که من آمریکا بودم کلا 2 تا شعبه داشت بعد مثلا 10 سال. الان فکر کنم شاید 4 تا شعبه داشته باشه، من چک نکردم. ولی میدونی چیکار میکنه؟ چند تا مدل بیزینسی برای خودش میچینه. یکی موضوع رستریه که تو میتونی بی نهایت قهوه تولید کنی و بفروشی. چون الان ما خودمون داریم این کار میکنیم دیگه، ما الان بندرعباس داریم قهوه میدیم، تبریز داریم میدیم نماینده داریم، مشهد نماینده داریم، بابل نماینده داریم، به کافه‌های تهران داریم میدیم، بدون اینکه من بخوام کافه رو طراحی کنم. یا داریم یه سری الان کپسولای مثلا اسپرسو زدیم، یعنی داریم به محصول فکر میکنیم و یه مدل درآمدی این شکلی پیدا کردیم. در کنارش چند تا چیز دیگه هم زدیم، مثلا یه بیکری زدیم به اسم مرکزی و داریم به، حالا این خیلی سوسکه ولی داریم به مثلا فکر کنم الان به 25 30 تا کافه دیگه داریم مثلا شیرینی هم میفروشیم، شیرینی‌های خودمون هم مثلا داریم تولید میکنیم. یعنی داریم فکر می‌کنیم که توی ارز به جای اینکه مثلا به تعداد شعبه بیشتر فکر کنیم، یک کم تمرکزمون رو کیفیت و تعداد شعبات کمتر باشه. یعنی روی کردیه که این موج سوم قهوه داره ما رو میبره به این موج سمتش. سوم قهوه رو حالا یه توضیح خیلی کوتاهی دادی، ولی میتونی یکم برام بازش بکنی؟ منظورت از موج سوم قهوه اینه که خیلی تجربه محورتر داره میشه؟ ببین موج اول همون موجی بودش که یه سری یعنی کافه هایی بودش که اصلا معلوم نبود قهوهش چیه، معلوم نبود از کجا، مثل همین مدل خیابون فردوسی ما که هستش که مثلا آدم میرفتن توی بسته‌بندی میگرفتن، آسیاب شده بود و اینا. حالا نظر قهوهش دارم میگم و یک کم هم نظر برخوردی و خیلی کافه‌های لوکالی بودن. خب بعد اومد موج دوم قهوه که میشه استارباکس و مولیناری و شرکت‌های قهوه، یعنی تولید قهوه، که اومدن دونو روست کردن و دونو دادن. و میدونی داستان چیه؟ داستان اینه که تو قهوه رو هرچی بیشتر گرایند کنی کهنه‌تر میشه و طعم بدتری پیدا میکنه، یعنی اکسپایریش زودتر میشه چون در معرض هوا قرار میگیره. تو وقتی آسیابش نمی‌کنی فرش تره. خب و خب با همون مدل صنعتی و اینا میاد داستان دیگه، یعنی مدل دکور و نمیدونم ماشینی و حتی برخورد آدم هم ماشینی تره. موج سوم قهوه چی میگه؟ میگه اورجینال بودن یه بحث خیلی جدیشه، یه بحث دیگهش معماریش که کم به توضیح دادم، ولی موضوع جدیش قهوه است و اون لوکال رست است، یعنی تو همونجا تو خود کافه رست میکنی، دوباره فرشتر از موج سومه و یک کم موضوع طعم یادهای قهوه توش جدی‌تر میشه. ببین تو استارباکس رو توی
دانمارک هم به خودی یه طعمی میده، توی سیاتل هم به خودی یه طعمی میده و به شدت صنعتیه و همون شبیه مکدونالد ولی خب تو حوزه قهوهش مثلا. ولی موج سوم میگه که قهوه شبیه یک موجود زنده است که احتیاج به رسیدگی داره و احتمال داره قهوه مثلا کلمبیا یه طعمی بده، قهوه اتیوپی یه طعم دیگه بده. و خب دیگه یه سری مسائل CSR هم داره که به کشاورز احترام میذاره و مستقیم کافه از خود کشاورز خرید میکنه. دیگه نمیاد بره از یه یونین خیلی بزرگ خرید کنه و خب موضوع کیفیت دوباره پیش میاد. چیزای این شکلی خیلی زیاد داره. ببین کلمه‌ای که حالا به کار میبری میگی خیلی صنعتی شده، لزوما نقطه قوتشون بود. البته ببین مثلا توی حتی اون فیلم فاوندرز که داستان مکدونالدز داشت مثلا نشون میداد و من خودم یه سری داکیومنتری توی یوتیوب راجع به مکدونالدز مثلا نگاه کردم، مثلا از بحث اینکه چطوری سیب زمینیاش انقدر طرفدار داره و چطوری همیشه یه تجربه مشخص میگیری، چطوری مثلا سیب زمینیت همیشه یه مزه خاص میده. جالب بدونی که توی سیب زمینی‌های مکدونالد شکر هست، یعنی تو اون سس و نمک شکر هم هست. ولی یا مثلا اصلا چجوری سیب زمینی‌ها درست میشن، یعنی این سیب زمینی‌ها اول مثلا از این سیب زمینی‌ها با سرعت خیلی زیادی از این تو این لوله‌های تیوبا میره و بعد مش میشه، یعنی کاملا له میشه و بعد دوباره خلال میشه ازش میاد بیرون. و یکی از نکته‌هایی که مکدونالد به عنوان موفقیتش وجود داشت اتفاقا همین نکته‌ای بود که داری میگی، یعنی اینکه آقا من اگه به عنوان یه آمریکایی یا من به عنوان یه توریست که تجربه مکدونالد رو داشتم، زمانی که پا میشم میرم یه کشور دیگه و یه جای دیگه و گشنمه، اگر توی مود انتخاب یه چیز جدید و امتحان کردن یه کار جدید نباشم، ترجیح من اینه که از نظر روانشناختی یه تجربه‌ای که قبل میدونم یا حالا به اصطلاح سیفتر و امن‌تره برم الان این غذا رو بخورم، به خاطر که میدونم چیه. مثلا به مثال من یه سالی چین زندگی کردم و چینم واقعا غذاها افتضاح برای ذائقه ما و از یه طرف دیگه هم تا حالا بیای کشف کنی ببینی چی به مذاقت خوش میاد چی نمیاد طول کشید. و حالا چین هم یه نکته‌ای وجود داره راجبش اینه که همه چی خیلی لوکالایز شده، یعنی مثلا برخلاف مثلا بقیه جای دنیا مثلا ورژن مثلا یه سری منو کاملا عوض شده، مثلا با اینکه حتی برندهای غربی هم رفتن اونجا ولی تا جایی که تونستن لوکالایزش کردن برای اینکه به ذائقه اونجا خوش بیاد. چی میخوام بگم که برای من مثلا یه مدت من فقط افتاده بودم رو مکدونالد رو چین به خاطر اینکه حداقل داشتم یه تجربه آشنایی میگرفتم و کلا این بحث این که تو اگر میری توی کشور دیگه ای اگه میری استارباکس دوباره میخوری به خاطر اتفاقا همون نکته ثابت بودن اون تجربته. یعنی تو میدونی اگه مثلا استارباکس چین بری، استارباکس آمریکا بری، استارباکس کانادا بری، تو داری تجربه استارباکس رو میگیری. میدونی، یعنی حرفم اینه که اون دیفرینشیتر فاکتور یا اون فاکتور تفاوتی که داریم راجعش صحبت میکنیم جزو یکی از نقاط قوتشه وقتی تو دوره صنعتی اینداستری هستی، تو تجربه مشابه میگیری. چیزی که من الان از حرف تو میفهمم در رابطه با این موج سوم، میتونم یه مقدار ربطش بدم به اینکه آقا همه چی داره خیلی نیشتر میشه تو دنیا و پرسونالایز تر. میدونی قشم میری مسلما تو تجربه قشم رو میخوای دیگه، نمیخوای بری مثلا یه تجربه سام کافه تو قشم رو بگیری که احتمالاً اگه تو قشم مثلا یه سام کافه بزنی باید با همون ستینگ باشه، با همون مود باشه. اینو من حالا اسمشو میذارم یه مقداری شاید همین موج سوم، میدونی، حالا و به قول خودت یه مقداری احترام گذاشتن به اون محیط، احترام گذاشتن به فراوردهایی که از همون محیط میاد، از کشاورزایی که همونجا کار میکنن، از آدمایی که اونجا کار میکنن و احترام گذاشتن به فرهنگ و کالچر اونجا. منتهای مراتب خب این نکتهش همون بوتیک بودنشه، یعنی تو اینو خیلی نمیتونی رپلیکیتش بکنی. اولا که تعداد متغیرات زیاده، یعنی مثلا من اگه به عنوان مثال یه سرمایه گذار روس باشم و اصلا نمیدونم چرا سام کافه باید بیاد این کارو بکنه، چون سام کافه احتمالاً به یه تجربه‌ای معروفه
بیاد توی کشور جدید با یه فرهنگ جدید، تازه میخواد یه کار جدیدی هم بکنه که شبیه کارهای قبلیش هم تو ایران هم نیست، با تمام این همه متغیر من اصلا نمیدونم خب چرا من دارم یه برند جدید خلق کنم، چون اسم برندم که داره توی روسیه که شناخته شده نیست که بخواد بهم کمک کنه. داری به منم میگی که با توجه به موج سوم خیلی هم نمیخوام از تجربه‌های موفقی که اونور دارم استفاده کنم، جز حالا بحث‌های پروسس و ایناش، ولی اون محیط تجربه‌ای که بخواد موفقیت اولیه رو دوباره درست بکنه رو میخوای استفاده نکنیم. بنابراین من فکر میکنم یا باید خیلی این کاره باشه آدم، یعنی اگه چون ببین به هر حال اسکیل کردنش که چیز بدی که نیست، اینی که مثلا 100 تا شعبه میخوام که بد نیست، یعنی یه زمانی هستی میگی که آقا من الانم خب این سوال برای خیلی از آنترپرنورهای توی حوزه دنیای AI هم الان مطرح شده. یعنی ببین تو الان مثلا دو تا آپشن داری، یا آپشن داری که با مدل قدیمی بری جلو، بری سرمایه گذار بگیری و جذب سرمایه کنی و بری یه کمپانی خیلی بزرگ بزنی، مثلا 10 میلیون 20 میلیون مثلا دلار هم ریز بکنی، یه درصدیش هم بدی به سرمایه گذار، ولی اون وقت باید بری 100 میلیون دلار هم تو سال بتونی حداقل درآمدزایی کنی و ریونیو جنریت بکنی، یعنی مثلا 10x 10 برابر اون پولی که گرفتی رو بتونی مینیمم مثلا رشد داشته باشی. الان تو دنیای AI و اینکه دیگه حالا هزینه ستاپ کردن و هایر کردن و نمیدونم این چیزا یه مقداری توسط AI حداقل شروع سریع‌تری میتونی داشته باشی. قدیم حالا حتی برای شروع کردن هم تو نیاز به کلی بند و بساط داشتی، الان حداقل میتونی یه نفر هم شروع بکنی. اصلا الان من میبینم که فاوندرها خیلی دارن سعی میکنن که برن به سمت موج سوم به قول تو، یعنی چی؟ یعنی به این که خیلی هاشون دارن بوتسترپ میرن بدونی که یعنی جذب سرمایه بکنن و دارن یه تک نفره میرن و اصلا هم ترجیح میدن که آقا چرا من برم 100 میلیون در بیارم خودمو پاره کنم، نصف کمپانی من بدم به سرمایه گذار، 10 میلیون در میارم میذارم جیبم دیگه. و این الان نمونه‌ای که داریم میبینیم، یعنی تو همین هفته‌ای که گذشت یه کمپانی خیلی بزرگی به اسم بیس 44 یه دونه از این طولای وایب کد ساخته که میتونی با پرامپت انجینیرینگ بری یه چیزی بگی برای من اپ بسازه. ویکس که یه سایت سازه خریدتش 80 میلیون دلار تو 6 ماه، یه نفره بدون جذب سرمایه گذار 80 میلیون دلار. این میشه همون شاید مثال تلویحی موج سومی که حالا توی شاید کافه داری هم داره اتفاق میفته. یعنی ببین سوال، من یه چیز بگم، ببخشید وسط کلام. من میخوام بگم که این موج سوم قهوه رو تقریبا همین چیزی که میگی تو فشن هم داریم. خب الان دیگه آدما کمتر، یعنی حداقل اون نیش مارکته دیگه نمیاد بره از یه برند خیلی معروف خرید کنه، یعنی انگار که اون لوگو هم دیگه کم کم داره از چشم میفته و حالا اصطلاحاً یکم جواد شده یا یکم مثلا خرید این شکلی یه جورایی ضد ارزش شده. یعنی احتمالاً یه سری اتفاقایی در اعتراض با نمیدونم سیستم کپیتالیست نسبت به استارباکس هست، ولی یه برند چه میدونم کانسپت استوری خیلی درگیر این موضوعات نیست و انگار که آدما میخوان که یه مقدار نیشتر و یه مقدار شبیهشون کمتر باشه توی فشن. خب برای همین میرن از یه مثلا بوتیک یا از یه کانسپت استور یا یه برند لوکال خرید میکنن. حالا تو همینو بس بده به یه مثلا رستوران این شکلی که فاین داینینگ تقریبا، خب که چه میدونم ستاره هم داره و فلان و اینا. توی حوزه قهوه این اتفاق افتاده. ببین بلو باتل دیگه بوتیک نیست دیگه، الان بالای 100 تا شعبه نمیتونه بوتیک باشه. خیلی داره سعی میکنه اینو نشون نده، ولی از نظر مایی که داریم من تو این حوزه هستیم به نظر ما شده، چون که دیگه گرفتن لیوان بلو باتل انگار که دیگه چون دست همه هست دیگه ناخوشاینده. الان من میخوام برم یه کافه لوکال روستری مثلا. آره دقیقاً میگم دیگه این دقیقاً اتفاقیه که متاسفانه یا خوشبختانه برای هر بیزنسی که یه رشد بزرگی رو تجربه میکنه میفته، چون خیلی به هر حال اسکارسیتی و اینی که یه چیزی کمیابه و دست همه نیست خب به ارزش اون استفاده اضافه میکنه دیگه. وقتی یه فیلمی رو همه دیدن یا آهنگی رو همه گوش میکنن یا آرتیست که خیلی معروفه همه گوش، اون به اصطلاح میگن خاص شده، یعنی نه به معنای اینکه آرتیست کارش بدتر شده، این شناخت
عمومی که ازش وجود داره نماد اینه که سلیقه یونیکی نداره، عام پسنده به اصطلاح، میدونی. و وقتی عام پسندی یعنی خز میشی، میدونی. یعنی فرض کن مثلا نیروانا رو اگه همه دوست داشتن احتمالاً خز شده بود، میدونی. دقیقاً. و یا موسیقی پورشه کلاسیک بود تو ایران. پورشه همین بود تو ایران. یعنی پورشه به عنوان یک ماشین گرون شاید خارج از ایران هر کی داشته باشه میگن خب احتمالاً این خیلی پولداره، خیلی بچه باحاله و فلان و اینا. ولی الان کارکردش تو ایران، یا حداقل اون موقع که خیلی تو ایران بیشتر وارد میشد، دیگه اون کارکرده رو نداشت. میگفتن طرف ببخشید خیلی جواده، یا اصلا مثلا یه اصطلاحایی روش به کار میبردن. خب ببین من خب نشستم یه ذره این به پادکست هایی که تو قبلا ضبط کردی با بقیه رو دیدم، با هولمز دیدم، نمیدونم با بچه های علی بابا دیدم، با هوما دیدم و اینا. ببین خیلی بحث بیزینس جدی بود توشون و اصلا بحث اصلا فوکوسش روی درآمد. خب ولی همون چیزی که تقریبا خودت هم بهش اشاره کردی، یکم تو روی کردهای موج سومی یا مدل‌های کانسپت استوری به یه درآمد خیلی محدودی آدم خودش رو قانع میکنه. مثل این برادر من مهدی که میگه من میخوام 50 تا شعبه بزنم تا مثلا 5 سال دیگه. و من میگم مهدی من نمیخوام 1 میلیون تومان درآمد داشته باشم، من میخوام با یه درآمد محدود ولی میزان تاثیرگذاری و میزان کیفیت هم تو جامعه رو حفظ کنم. من هم میتونم برم یه 30 تا شعبه بزنم ولی دیگه احساس میکنم دیگه سامکافه نیستش و این بچه یکم برای من مهمه. مگه اینکه یه جایی شل کنم بگم آقا اوکی آقای روس تو بیا با هم بشینیم، با یه معمارت بیا بشینیم یه مدل در بیاریم، من اینو دیگه کلا به تو میفروشم و دیگه سامکافه دیگه برای من نیست، دیگه احتمالا سامکافه یه چیز دیگه ای میشه که اونو دیگه من دوست ندارم احتمالا. و یکم روی کرده من شاید با بقیه مهمونای تو اینجا اینه که درآمده نمیگم اولویت نداره، من نمیگم انجیو هم یا نمیدونم برای محض رضای خدا میخوام یه فرهنگ سازی بکنم تو حوزه قهوه، ولی دارم جفتش رو موازی میبرم جلو. یعنی من میگم هم یه برند با کیفیتی داشته باشم و هم یه درآمدی داشته باشم. حالا میزان درآمده میتونه کم و زیاد باشه، اگه بره رو تعداد شعبات زیاد یه درآمد خیلی جدی داره ولی دیگه سامکافه نیست و من دیگه دوستش ندارم. چرا؟ ببین کاملا حرفتو میفهمم، به نظرم خیلی بحث جالب و درستی هم هست. نمونهش اصلا حتی پادکستینگ، یعنی تو قبلا شبکه‌های تلویزیونی داشتی ولی الان مثلا نیش کامیونیتی داری و آدمای خاص خودتو داری و همون نتورک رو دوست داری داشته باشی. ترجیح هم میدی که اونقدی مینستریم و هاوس هولد نیم هم نشی به خاطر همون اصطلاحی که دوباره خز میشه، میدونی. و کاملا حرفتو میفهمم و به نظر منم یه تصمیمی که اول از همه چند تا نکته وجود داره. این تصمیمی که الان جدیداً میشه گرفت، میگم به واسطه همین طراحی سیستمی، چون قدیم این انتخاب همچین دست خودت خیلی نبود، میدونی. یعنی قدیم به خاطر اینکه یه شرکت زدن و یه کاری کردن، هر کاری کردن، تو به هر حال قسمت حسابداری و اچ آر و منابع انسانی و آرندی و قسمت تحقیقات و فروش و تو اصلا نمیتونی پول زیاد در نیاری و یه شرکت بزنی. بنابراین بخوای نخوای باید اون مدل صنعتی و اسکیل رو بری. الان به واسطه این که تو دیگه این قرتی بازی ها رو برای درست کردن بیزنس دیگه نیاز نداری، میتونی شروع بکنی درآمد خودتو بتونی برسونی به درآمد این که توی کمپانی خیلی بزرگ کار میکردی ولی آنترپرنور هم باشی، سلف ایمپلوید هم باشی، ترجیح میدی. یعنی من اگه بتونم سالی برای خودم 1 سال درآمدزایی بکنم، چون هر جایی میرفتی کار میکردی ممکن بود تا $200,000 بیشتر بهت حقوق ندن، میدونی. یه سحر بری واسه خودت سالی $1 میلیون بتونی درآمدزایی بکنی، برند خودت رو داری، خودت هم کارهای خودت رو داری انجام میدی، زیر بار شرکت و اینوستوری هم نرفتی، قابلیت اینو که اینو بتونی بزرگترش هم بکنی برسونیش به $1 میلیون یواش یواش حتی $2 میلیون تو سالم وجود داره. و کاملا نکته رو بگم بگو. ببین من اگه سرمایه گذاری میگرفتم داشتم همین 2-3 ماه پیش قبل جنگ دوباره
نقطه تاریخی و مثال بزنیم، قبل جنگ من قبل مهسا هم تقریبا یه دست سرمایه گذاری جدی داشتم از کانادا، ولی اون میخواست تو ایران سرمایه گذاری کنه، یعنی میخواست تزریق کنه و ما بریم روی مثلا تعداد شعبه، بازم با احتیاط های من مثلا بریم روی 10-12 تا 13 تا، اون موقع 4 تا بودیم. ولی دوباره داستان مثلا ما فکر کنم تو شهریور صحبت کردیم، یا اواخر شهریور و مثلا مهر اتفاق مهسا افتاد. خب بعد این آخریا دوباره یه شرکت سرمایه‌گذاری نسبتا جدی هم اومد دوباره با هم صحبت کرد، تقریبا بریفشون کرده بودم که آقا داستان اینه و فلان و اینا، اونا هم تقریبا قبول کرده بودن که اصلا قرار نیست زنجیره بشه. ولی نکتهش میدید چیه؟ یه مثال خیلی کوچیک، اونم اینه که ببین من CSR هم بردم سمت حفاظت، حالا توی حوزه محیط زیست. خب و من چون با این داستان خودم هم دارم زندگی میکنم، خودم هم دارم میرم سفرهای این شکلی، نمیدونم کارهای از این دست، حالا مدلی که ما میریم یکم متفاوته، حالا اونم بعدا اگه شد توضیح میدم به، ولی دستم بسته میشد سوئیل، یعنی دیگه نمیتونستم اون کارهایی که حتی خودم هم دوست دارم و باش عشق میکردم و حتما باید با سرمایه گذارم چک میکردم، حتما باید نظر اونم میپرسیدم. حالا مدل سرمایه گذاری هم میشد تو قرارداد اووردا، ولی در نهایت شاید باید انرژی بیشتری میذاشتم که بتونم اینو جا بندازم، مثلا که من میخوام CSR هم روی خرس سیاه مثلا جنوب باشه. شاید اگه اون بود میخواست بگه که بیا بریم با محک کار کنیم، بیا بریم با دهشپور کار کنیم، بیا بریم مثلا با فلان خیریه‌ای که الان ترنده کار کنیم که بتونیم یه آسانسوری بشه برامون، یکم پیاده جدی تر باشه. ولی به همون اندازه که مشتریان و محصولاتم و روی کردن بوتیکیه، به همون اندازه هم شاید CSR من بوتیکیه. می‌دونی شاید کمتر کسی بیاد فکر کنه که مثلا خرس سیاه مثلا هرمزگان الان مثلا در حال انقراضه، من بیام به عنوان CSR کاری که کردیم بودش که اومدیم یه محصول انتخاب کردیم، گفتیم هر کی اینو بخره هر چقدر باشه این مستقیم میره به حساب بچه‌هایی که دارن روی خرس سیاه اونجا کار میکنن و این اتفاقات دست بالا منو میبستش. و الان خودم و حالا اگه بخوام یکم بیزینسیش هم بهت بگم که شاید سود من کجاست، من فکر کنم با تو یه گپی درباره اون بوتیک هتلی که تو شمال داریم با سهیل پیربستاوی میزنیم بهت زدم. خب ببین اینا همش از دل این اتفاقای این شکلی در میاد که بازم اون بوتیک هتل یه چیزی شبیه حالا موج سوم قهوه یا سام کافه است، دوباره مثلا شبیه هتل آزادی، چندان 300 تا اتاق نداره، کلا 20 تا اتاق داره، فارم تو تیبل، تو میتونی بری تو مزرعه محصولتو بکنی بعد بیای همونجا مثلا آشپزی کنی و اتفاقای این شکلی. نیما قاضی علی بابا هم داره با دونسه سعی میکنه همچین کاری بکنه دیگه، در جریانش یعنی نیستم، حالا احتمالاً یه جوری باشون صحبت میکنم. و حالا دوباره این بوتیک هتل میتونه کپی پیست بشه تو قشم مثلا، یا مثلا بیاد اون وسطا تو کاشان هم یه اتفاقای این شکلی بیفته. یعنی میخوام بگم که اگه یه روزی هم سرمایه گذار بیاد با این روی کرد میاد که با موج این شکلی سام کافه بتونه بیاد وارد داستان بشه تا اینکه بخواد به 100 تا شعبه فکر کنه یا چیزایی از این دست. آره ببین من کاملا میگم، کاملا فکر میکنم الان تو مرحله هستیم که جفتمون متوجه ارزشی که ایجاد میشه و جذابیتی که درست میکنه و خاصیتی که داره هستیم. الان یه جای فوق العاده یونیک و بوتیک و باحال که به محیطش احترام گذاشته، هم از نظر طراحی، هم از نظر دیزاین و هم از نظر آدینسش. میدونی میگم دیگه، آدینس و طرفدارای بچهای ونک با استایل و تیپ بچهای شرک با بچهای فرشته خب یه تفاوتایی به هر حال داره. سوالی که من دارم اینه که به نظرت این یه مقداری ریسکو بالا نمیبره؟ چون این هر بار تو مثلا نمیتونی عملاً 100% تجربه موفق مثلا زدن سام کافه توی تهران رو گارانتی بکنی که من مثلا اگه تو ونک همون شعبه رو بزنم چون میخوام یه سری تغییراتی بدم، میدونی خیلی اسم برند تو داری اینجا یعنی من اینو یه برندینگ کامپنی میبینم بیشتر تا یه حد خیلی زیادی که آقا من اسم سام کافه رو هر چی بچسبونم اون چیز باید کار بکنه، چون به خاطر اینکه چیزی که داره کار میکنه عملا اون چیز دقیقاً شبیه اون چیزی که قبلا کار کرده توی شرکت قبل نیست دیگه.
میدونی تو برای داری یه المنت های متفاوت تری میذاری. درسته که شاید 30-40% از قبیل دستگاهات و اون پروسه و اون نحوه رفتار استف تو اینا یکی باشه، ولی داری 60-70% هم تغییراتی ایجاد میکنی که گارانتی در این که اون شرایط دوباره بتونه برندت باشه نیست. همین مثالی که تو اگه بری مسکو یعنی تو خودت هم داری میری توی محیط جدیدی که برای اولین بار داری فعالیت میکنی، هم میخوای یه کاری رو بکنی که قبلا نکردی. میدونی این خب مسلماً احتمال موفقیت تو خیلی ریسکی میکنه. یعنی برگ برندت شاید برگ بازندت هم باشه و شاید اون ریسک و ریواردش به هم نخوره. متوجه صحبتم هستی؟ یعنی من منظورم اینطوریه که تو الان هر بار میخوای تجربه جدیدی خلق بکنی، انگار داری هر بار یه استارتاپ و یه کمپانی جدیدی میزنی و این بگیر نگیر دارد. ببین اون همون یارو همون سرمایه گذار روسه اصلا موضوعش همین بود. میگفت محسن باشه اوکی هر سام کافه ای هویت خودش رو داشته باشه. ببین من یه حالا با معمار و حالا یکم با ایده های خودمون یه ساینایی رو میذاریم. مثلا آباژورای سام کافه خودش یه ساینه، یا صندلیای قدیمی که توش استفاده میکنه یا میزای قدیمی که داره استفاده میکنه خودش یه ساینه. شاید در و دیوارش با هم متفاوت باشه ولی یه ساینایی داره. برخورد، نمیدونم منو، اینا همش یه ساینایی داره. خب اون آقای دوست روسمونه میگفتش که حتی اگه بخوایم با این روی کردن بریم اونجا، تو باید بری روس و تو مسکو مستقر بشی و هر شعبه رو دوباره بشینی با هر آدمی دوباره کاراشو بکنی و اسکچشو بزنی و طراحیشو بکنی. میگن یکم روی کرده بیزینسیش واقعا پیچیده است. نمیخوام بگم بیزینس نیست توش، ببین چون آمار داره میگه که قضیه کافه‌داری و قهوه تو ایران به واسطه بک بودنش یه سرعت خیلی عجیب غریبی داره. خب یه آمار ریز بهت بدم. سال 97 آمار رسمیه، خب یکم باید با کم و زیاد قبولش کنیم، خب ولی نسبتاش با آمار رسمی الان هم میتونه چیز باشه دیگه، درست باشه دیگه، چون همونا دارن آمار میدن. سال 97 آمار خودشون اینه که 350 تا دونه کلا تو تهران کافه بوده. سال 97 96 تو فکر میکنی الان که تو 1404 چند تا کافه تو تهران هست؟ آمار رسمی خودشونا 2300 تا 6500 تا کافه هست تو تهران. واو. اصلا باور نکردنیه دیگه. تو اینو تو آمریکا تو یه سال، خب اگه بخوای نسبت بدی انقدر اضافه نمیشه، ولی تو ایران یهو به واسطه مثلا 6-7 سال 100 برابر شده. کافه تعریف داره آخه، مثلا یه جای شیرینی فروشی حالا کافی هم میده، اون میدونی منظورم چیه؟ یعنی ببین آخه خب همون موقع هم آمار رسمی خودشون 200-300 تا بوده دیگه. اگه میخواست حتی آب میوه بستنی هم باشه، چون اگه 50 تا هم آب میوه بستنی میشد، این برم به همون نسبت اضافه شده دیگه. و حالا یه آمار خیلی جالب دیگه بهت بدم، اونم اینه که مصرف سرانه فنلاند تو قهوه اصلا بیشتر. خب روزی 4 تا کاپ برای هر نفره. تو تهران تقریبا 1 گرمه، 400 گرم در ساله. و این فرهنگه به شدت در حال گسترشه. خب حالا سام کافه اومده چیکار کرده؟ این حالا یه قسمت شخصی و چیزایی که بوده که خودم دوست داشتم روش تاکید کنم، و اونم این بودش که سام کافه یا من تمام تلاشمون این بودش که کافه رو از اون حالت لوکسش و یه حالت بورژواییش تبدیل کنیم به یه روزمرگی. خب بعد حالا اون روزمرگی رو بیایم بوتیکیش کنیم. قیمتا چی؟ قیمتاش هم روزمره است؟ همچین سام کافه یادم ارزون هم نبود. ببین اوایل خب خیلی ارزون تر بود که حتی از دست ما خود سن شاکی بودش که ببین چون اونجا مثلا ملک برای خودتو داری ارزون میدی، نمیدونم فلان و اینا. ولی برای من داشت کار میکرد، چون رفته بودم رو ترنوور و میگن هر کی میمد مثلا بعد 1 ساعت صف باشیم حداقل توی شعبه فرشته. ولی من فکر میکنم ما به واسطه حالا بقیه دوستانی که دارن تو این حوزه کار میکنن، نمیدونم لمیز، رئیس یا دوستانی که الان تو این صنف هستن،
این کار رو تقریبا کردیم. ببین سوئیل، من رفتم یه مهمونی این مدل های سفارت توی سفارت نیوزیلند و سفیر دوباره سفیر کرواسی منو گیر آورد و اینا با هم شروع کرد صحبت کردن. گفت ببین این مدلی هم بود، خیلی پیرمرد سن بالایی هم بود و اینا. گفت ببین بچه جون، سام کافه کافه نیست، نزدیک رستوران یک کم کافه است. گفتم چرا اینجوری میگی؟ گفت این کافه که ساعت 9:30 باز کنه کافه نیست. به اونجا یه تلنگر شد برای من که راست میگه. ببین من باید صبح قهوه‌مو بخورم، فرشم برم سر کار، ولی هنوزم ادابازیه، هنوزم چیزه. و من الان که دارم با تو حرف میزنم فکر کنم 4 تا کافه هم 7 صبح باز میشه، 3 تای دیگه هم به واسطه خود مجتمع 7:30 باز میشه و 7 صبح 4 نفر وایسادن قهوه میخوام بخورن. و این نشون میده که این داره جا میفته. کم کم آدما دارن به عنوان یه رفتار اجتماعی، به عنوان یه روزمره دارن بهش نگاه میکنن که ما کمتر میشینیم که الان مثلا من قهوه‌مو نخوردم حالم بده. الان داری میشنوی قشنگ، الان داره طرف درباره دمای شیر صحبت میکنه، میگه این قهوه سوخته یا نسوخته، شیرش چرا دماش انقدره. قبلا ببین هرچی میدادی دست ملت به عنوان یه چیز سیاه ولی تلخ قبولش میکردن، ولی الان طرف انتخاب میکنه مثلا لاین قهوهش چی باشه. من خودم دارم مثال میزنم و من فرق بین لته و کاپوچینو و آمریکانو رو واقعا نمیدونستم. الان طرف میاد میگه ببین کاپوچینوی منو اینجوری بزن، با این دما بزن، نمیدونم با شیر بادوم بزن، من نمیدونم حالا میدونی چی میخوام بگم. یعنی قبلا همون شیرش هم از سوپر میرفت میگرفت، الان باید بره مثلا چه میدونم یه شیر گیاهی خیلی خاص هم پیدا کنه که برای مثلا مشتری خیلی خاصش هم داشته باشه. من میخوام بگم که اتفاقا بیزینس کافه تو ایران خیلی جدی داره میشه، ولی مدل‌ها با هم میتونه متفاوت باشه. الان کافه داریم تو تهران 40 تا شعبه، 45 تا شعبه داره، ولی به همون میزانی داره تأثیر میذاره که شاید سام کافه داره از نظر برندی تأثیر میذاره. و برای من اون میزان تاثیرگذاریه یه بنفیتی داره که با بنفیت مالیم داره تنظیم میشه. مگه اینکه حالا هی داریم تکرار میکنیم یکی بیاد بگه محسن n میلیارد تومن، n میلیون تومن ما سام کافه رو میخریم، تو دیگه برو کنار، چون برنده داره کار کرده شو. مثلا مهدی ما بیاد بگه آقا محسن خدافظ، تو برو تو کار آهن، من اینو میبرم جلو و حتما هم جواب میده، چون برنده اون اورنسی که باید ایجاد کنن رو ایجاد کرد به نظر خودم. اسم حالا سام من از دیگه کجا دارم اومده؟ دنبال ببین حالا همون داستانای اساطیری و داستانی سام، ولی خب نکتهش این بودش که بین مثلا 1200 تا اسم ما اومدیم رسیدیم به 10 تا اسم و در نهایت سام به واسطه هجا و تعداد حرفای کمترش انتخاب شد. یعنی مثلا اسم شخص خاص یا نه بوده داداشت. پول اولیه سام کافر از کجا آوردی که تونستی افتتاحش کنی؟ همش تقریبا حالا اون درآمد یعنی خودش بوده، یعنی خودمون بودیم، چون ما بیزینسمون خانوادگیه دیگه. ولی خب حالا الان من جدا شدم و سام کافه رو کلا با یه حالا دیلی ازشون برداشتم، انگار که اونا دیگه سهمی تو سام کافه نداره، حتی خانواده هم دیگه درگیرش نیستش. خب یه مسیر رشدش رو یه مقداری به میگی. تو اولین باری که سام کافه رو زدین سام کافه فرشته تو سام سنتر زدین، درسته؟ یادته چجوری اون مارکتینگ اولیش رو کردی یا اون به اصطلاح ترکشن اولیه که آدما بیان بشینن؟ چقدر طول کشید؟ به چقدر درآمد رسید؟ چقدر طول کشید تا شعبه بعدی تو بزنی؟ و معیارات برای اینکه این اجازه رو داشته باشی که بری شعبه بعدی و شعبه بعدی چی بوده؟ بیاریم یکم تو عدد. ببین اولش با ترس و لرز بود واقعیت سهیل، خب چون کانسپت موج سوم، نمیدونم همه این اتفاقا، اون مدل دکوری که اونجا بود، یکی هم مشتری اومد اونجا قاطی کرد که چرا کافه هنوز آماده نشده. به ما گفتیم بیایم در اینجا رو باز کردیم، چون همش سنگ و خاک و تیر و هم بود دیگه. اصلا یارو طرف برگشت و گفت اینجا هنوز تکمیل نشده، من چرا باید بیام مثلا زیر این خاک و خل قهوه‌مو بخورم. و روزای اول واقعیتش خب داستان سوشال تیبل هم خب تقریبا میتونم بگم یکی از
برندهایی که یا کافه‌ای بودیم که راه انداختیم، اون سوشال تیبل به اون بزرگی بودش که خب شاید از نظر فرهنگی در تناقض ما بودش که دوست داریم همیشه بریم یه گوشه‌ای بشینیم، نمیدونم کسی با همون کاری نداشته باشه و اینا، ولی یه سوشال تیبل تقریبا 25 نفره ما اونجا گذاشتیم. و روزهای اول واقعیتش خودم لم میدادم به یه گوشه‌ای از دیوار و نگاه میکردم و واقعا ترسیده بودم، ولی به یه چیزی که خیلی اعتقاد داشتم فریکونسی بود و جزء اصول برندمون فریکونسی و اون تداومه. هی اینجوری بودم که حسن جان میخوای یه ذره دکور رو تغییر بدیم و اینا تو خودم، یعنی یکم باش گپ میزدم، سعی میکردم، ولی بعدش دوباره شب بری زنگ میزدم میگفتم نه روش کار نکن، بذار این سوشال تیبل رو یه جوری میبریم جلو. چون ما کافمون تقریبا دو سومش سوشال تیبله، یک سومش صندلی پرایوته و بعد از 6 ماه سوئل آدما وای میستادن که بشینن تو سوشال تیبل و این خیلی برای ما هم دوست داشتنی بود هم عجیب بود واقعیتش. خب اوایلش میگم اگه قرار بود منم کم بیارم بگم خب الان سوشال تیبل جواب نمیده یا این سقف الان داره میریزه، حس بدی داره به آدما، باید تعطیل میکردم و میرفتم دیوار رو گچ میکردم و اونا رو هم پرایوت میکردم. هم بنیانگذار نداشتی در حقیقت؟ خودت تنها بودی توی این بازی؟ نه خودم تنها بودم. میگم بیزینس خانوادگی بود، یعنی احتمالاً سرمایه گذاری خانوادگی بود ولی مسئولیتش کامل با خودم. ولی خب از اون برم خب به پستم آدمای خوبی و درستی اومدن تو زندگیم و این اتفاقا یعنی در موازات اونا اتفاق افتاد. حضور خود آقای ملک بود، چون اونجا یه جامعه شناسی شد به جای معماری. یعنی ما میرفتیم عمو یحیی رو، تو نمیدونم هیچ وقت تو تجربهش کردی یا نه، به عنوان یه قهوه خونه که ما میرفتیم املت میزدیم صبح، خیلی پاتوق شده بود و اینا. یکی از کیس استادیامون اونجا بودش که خب چجوری این معاشرت ها اونجا شکل میگیره، چجوری آدم میرن کنار هم توی سوشال تیبل حتی کوچیک، مثلا چه میدونم من اصلا بغلیمو نمیشناختم ولی به واسطه سرویس یا به واسطه اون املته میرفتم کنار یه آقای میشستم که یا یه خانم میشستم که نمیشناخت منو و میدیدیم که داره اونجا جواب میده، پس احتمالاً اینجا هم جواب میده. و گلاجان و حسن بیشتر جامعه شناسی خونده بودن و خب معماری فکر کنم حالا تا اونجا که من یادم یا شنیدم ازشون تو اولویت دومشون بود. یعنی با یک جامعه شناسی ما رفتیم جلو و سعی کردیم که این روند رو جا بندازیم. و یه تریکی که من همیشه تو سام کافه دارم مخصوصا تو افتتاحیه ها ایجاد صفه و اون تریکه اینه که ما یک ماه اول حالا تا اونجا که وسعمون برسه یه سری آیتم ها رو رایگان میدیم، مثلا مثل قهوه، برای اینکه بتونیم جاشون بندازیم. یک ماه رایگان با آدما قهوه میدیم که آدما بیان اون تجربه فضایی رو داشته باشن. سوئل ما اگه به آدما رایگان قهوه نمیدادیم آدما نمیشستن روی سوشال تیبل، پس تجربهش نمیکردن، پس من هیچ وقت به این نقطه که الان هستم نمیرسیدم. اون قهوه بهونه‌ای بودش که آدما بیان بشینن و اعتماد کنن و در نهایت اون حس خوبه رو میگرفتن و این تبدیل میشد به یک رفتار و به یک روزمرگی براش. به این عدد رقم واقعیتش انقدر این دلار بالا پایین شده نمیتونم واقعا بگم اون موقع دلاریش چقدر بود یا درآمدش چقدر بود. خیلی من الان هم سوالا رو یادم خیلی جنریک دارم میپرسم، یعنی میخوام ببینم که حتی اگه به دلاری اگه بتونی بگی شاید برای من درک و فهمش یکم راحت‌تر باشه حتی. ببین ولی میتونم چیزی که بهت بگم اینه که به واسطه تحریم، به واسطه همه اتفاقایی که تو این مدت افتاد، قطعا سال 94 برای من درآمد و سود بیشتری داشت تا الان، حتی با اینکه 7 شعبه دارم و تعداد آدم بیشتری داره به من سر میزنه، ولی سوده به واسطه تحریم. چون ببین در نهایت ما دلاری میخریم ولی ریالی داریم میفروشیم، یعنی عملا من دونه سبزم باید دلار بخرم ولی سرانه درآمد آدما که دلار نیست، برای همین منم مجبورم سودمو کمتر کنم. ببین احتمالاً کافه‌های همرده من قهوه‌هاشون حدوداً $5 تا $6، حالا یا یورو یا دلار. خب ولی الان چیزی که من دارم میدم با این که دارم دلاری میخرم تازه یه 20-30% هم اونا عقب‌ترم، چون باید یه جورایی
قاچاق بیارم، نمیدونم تحریما رو دور بزنم، پولمو گرونتر مثلا حواله بزنم. ولی عملا من الان هول و هوش 2 تا 2.5 دلارم برای هر کاپ قهوه. یعنی 30% گرونتر میخرم ولی نصف اون رو میفروشم. و این باعث میشه یعنی چی؟ که یعنی من مثلا اصطلاحا کافی، یعنی مثلا سودم 200 لاغرتر بشه. هزار تومان کافیه الان تو ایران؟ ببین 180 تومن تا 200 تومن یه سری با 250 تومن، 20 ولی ببین هزار دلاری تومن تبدیل میکنی. کافی خیلی عددش میفهمم میشه 2 3 دلار دلار 3 2 دلار دلار ولی آره خیلی احمقانه است. آره ولی همینه دیگه، چون وارداتیه. من نمیتونم مثلا تو ایران که کشت نمیشه که مثلا من برم داخلی بتونم برم همینو مثل میخوام بگم، سیب و میخوام بگم هویج حواست باشه. و ولی نکته‌ای که مثلا این بیزنس های مثل استارباکس و احتمالا بلو باتل و اینا هم دارن در، یعنی من فکر میکنم این بحث محیط و جا و فضا و برند در درجه اول، حالا دوم اگه قرار بدیم، حالا اوله دیگه، تاپ آف د فانله. ولی خب اینا فوکس خیلی زیادی هم رو سورس کردن و قهوه و خود قهوه و که بتونن اون طعم ثابت رو درست بکنن و از لوکال فارمرها گرفتن اینا دارن. شما صرفا اینو از یه عمده فروش خرید میکنین یا نه شما مثلا باید از یه فارمر خاص دارید خرید میکنید؟ چطوری این قهوهاتون رو سورسش میکنین و خریدش میکنین؟ یعنی اون قسمت خیلی پررنگ نیست برخلاف بقیه جاها، منظورم اینه. ببین یه واسطه میخوره الان، قبلا اینجوری نبود. بین مثال استارباکس و مولیناری و لاواتزا و ایلی، این مدلیه که برای اینکه طعمشون یه طعم ثابتی باشه 2 تا کار میکنن. یکی قهوه‌ای خیلی ارزون میخرن و قهوه‌ای که خیلی در دسترس باشه، مثلا بزرگترینش برزیل و کلمبیا. خب برای بزرگترین کشاورزی‌ها و نمیدونم زمینای اصلی توی این 2 تا نقطه است، برزیل و اتیوپی و کلمبیا. ولی چون قهوه رو تا جایی رستش میکنن که نزدیک کربن میشه، خب و سیاه میشه. اگه دیده باشید قهوه‌اش خیلی دارک رسته و این باعث میشه که وقتی بلندش میکنن برسن به چیز ثابت. بس براشون اصلا کیفیت مهم نیست، میرن یه سری دونه های ارزون میخرن، دونه سبزای ارزون میخرن. بنابراین اونا که اصلا داستانشون متفاوته. میایم تو حوزه همین کافه‌های موج سومی که باید مستقیم از فارمر بخرن و احتمالاً بوتیک خریدنی هم خب احتمالاً گرونتره. ولی الان ما به واسطه حواله و کارهای بانکی مجبوریم با یه واسطی بخریم، ولی قهوه رو تقریبا خودمون انتخاب میکنیم که چه قهوه‌ای باشه. مثلا یه آقای از کنیا میخواد بیاره، قبلش مثلا 300 گرم به ما سمپل میده، ما سمپل رست میکنیم، طعمش رو میچشیم، بعد بهش سفارش میدیم که میگیم ما این قهوه رو میخوایم، مثلا فلان آقا هم ازت میخره و برامون میاره. ولی الان یه سری شرکت اومدن، اونا خودشون QC میکنن و یه سری کیو گریدر دارن که میرن تو مزرعه ها خرید میکنن، میان کاپش میکنن. خب بعد اینا رو کاپ میکنن میذارن تو وبسایتشون و میگن که مثلا قهوه اتیوپی با طعم گلی و میوه‌ای و اینا هست، مثلا کیلو 14 دلار. من اونجا یکم راحت‌تر خرید میکنم. اونم یه باگی داره که دوباره یه واسطه میخوره، چون این با به واسطه QC کردنش یه کامیشنی برمیداره. ببینم این بعد شما تو خود سام کافه قهوه نمیفروشین؟ یعنی من بتونم قهوه بخرم، نه که قهوه آماده خود دونه ها رو بخرم یا خودم بیام تو خونه درست کنم؟ چرا؟ گفتم بهت ما الان هم تو خود فضای کافه قهوه‌های بسته‌بندی 200 گرمی داریم همین که شما اینو چند میتونید میفروشی؟ خونه‌تون. اینو چند میخری چند میفروشی؟ مارجینا ببین چقدره؟ کیلویی تقریبا 1.5 میلیون تومن قیمتشه که بسته‌های 200 گرمیش مثلا اولوش 400 تومن 350 تومن میشه، که با این تو میتونی 20 تا قهوه مثلا دم کنی. اینا دقیقا همونه که 200 خودتون گرم. در داخل سام کافه هم درستش میکنین، ولی هیچ آره دیگه. حالا پروسسینگ بلندینگ و اینا رو دیگه خودتون توی کافه انجام میدین؟ آره الان مثلا ما 6 نوع داریم: سینگل اورجین مثلا کنیا، سینگل اورجین اتیوپی، بلند اسپرسو، بلند مثلا دمی. یه دونه دیگه داریم مثلا شوکا که اون توش روبوستاست. اینم مجبوری زدیم، ما اصلا روبوستا خیلی استفاده نمی‌کنیم، ولی دیگه به حال یکم هم مارکت
تحت فشارمون قرار البته میده. این حالا توی میمایی که من توی اینستاگرامم میبینم که حالا مثلا مسخره میکنه بچه‌ای مثلا کافی رفتنی که آقا عربیکا باشه 50% این باشه 30%، من خیلی این تجار این ور ندیدم و انقدر کاستم بکنن ملت. حالا درسته مثلا برید تو استارباکس شاید مثلا یکم کامبینیشن دو تا پام سیرپ بزن و اینا داشته باشی، ولی این که مثلا برید نمیدونم جاشو انتخاب بکنی و درصدش انتخاب بکنی اینا رو من خیلی تجربهشو نداشتم. نمیدونم مختص ایران این اتفاق یا نه ما خیلی کافه خوره حرفه‌ای نیستیم. ببین تو ایران به واسطه دوباره همین اتفاقایی که یکم بکره و یکم شاید چه می‌دونم اتفاقای عجیب غریبی خیلی توش نمیفته، اینا یکم بولد میشه واقعیتش. مثلا انتا رستوران خوب که نداریم یا نه کلاب که نداریم آدما برن، محدود میشن به یه سری کافه و یه سری رستوران و اونا هر اتفاقی توش بیفته بیشتر بولد میشه و تو ایران اصولا یکم قضیه‌های اکستریم تر میشه. یعنی اصلا واقعیتش خیلی اصلا فرق عربیکا و روبوستا رو شاید ندونن، ولی چون میخوام بگن که ما قهوه خوریم و نمیدونم داستان این شکلی یکم یه قروفرایی بهش میدم واقعیتش. یعنی خیلی قضیهش تخصصی نیستش که الان یعنی من خودم مثال میزنم که تا دیروز چای میخوردم الان بیام فرق مثلا روبوستا و عربیکا یا بین کلمبیا و اتیوپیا بتونم بفهمم. ما خودمون کمتر میفهمیم ولی اونقدر دقیقا نمیدونیم که این الان مثلا برای چه میدونم اوگانداست یا این مثلا برای مثلا السالوادوره. دیتا چجوری جمع میکنین؟ یعنی مثلا شما آمار این که چند نفر وارد کافه میشن چند نفر خارج میشن چند درصدش مرد چند درصدش زن حدود سنی اینا رو به شکل سروی یا یه سری مشاهده انجام میدین یا از رو رسیدان نگاه میکنین یا یه دوربینی هست که مثلا این دوربین بتونه با دیتا ای آی بده چند نفر وارد شدن، فوتستپ چقدر این تو بوده، چقدر رفتن، چقدر اومدن؟ از این کارهای دیجیتالی که استارباکس و اینا تو فینتک و اینا، از اینا چی تو چنته داری برامون؟ ببین دوباره همون داستانه است سوال، یعنی برمیگردیم به اون نقطه اول که من به واسطه تعداد شعبه ها خیلی باشگاه مشتریان یا سیارم و اینا ندارم. یعنی خیلی مدیرام لوکالن، خیلی مدیرام یعنی بیشتر مشتری سامکافه تقریبا ثابتن. ببین نه اینکه به سیارم اعتقادی نداشته باشم، حتما به بیزینس ها کمک میکنه، حتما یه سری خب تعداد ببین شعبه مثلا بالاتر الان دیگه اون وقت این معنی صنعتی رو براتون نمیده. به قول خود چون لوکالن یه دقیقاً یه سریا، ولی خب اون وقت اکسس ندارن. یعنی تو باید مثلا تو باید سر هر تو محله باشی، پس تو هر یه محله باید مینیمم باشی دیگه. ببین واقعا راهکار داریم. خب ما حتی اگه بخوایم این چیزا رو هم چک کنیم و نظر سنجی بکنیم خیلی، حالا این یه ذره اخلاق یعنی خیلی خودم که خیلی با دیجیتال و نمیدونم سویچ ماشین من همون دیجیتال هم منوال بعد کجا استارت بود؟ بزنم خب ولی اولا خود مدیر نظرش رو مثلا اگه منوی جدیدی بیاد سعی میکنه بره سر میز بپرسه. یعنی سعی کردیم حتی اون با اینکه یه نیمچه مثلا 7 تا شعبه ایم و یکم مثلا فرانچایزی میشیم، ولی خود مدیره انگار که اونر اونجاست و میره با مشتری گپ و گفتشو میزنه که تو اینو تو استارباکس ها اصلا نمیبینی. یعنی طرف قهوه‌تو میده تاش یه خدافظی بکنه یا کنه نمیدونم. ولی در نهایت ما خیلی سعی میکنیم مثلا یکم منوال و یکم دستی شاید با کاغذ بدیم مشتریا بشنن پر کنن باشون گپ بزنیم و اتفاقای اینجوری. یه نکته خیلی ریز داره اگه دعوام نکنی و منو نزنی و اونم اینه که من سعی میکنم به حرف مشتریام گوش بدم، خب به حرف مهمونام گوش بدم، ولی یکم حواسم به برندم هستش که اونا تحت شعار قرارش ندن. خب ببین در عین حال که ما خیلی ساده ایم ولی یک کوالیتی رو داریم رعایت میکنیم که فروشگاه زنجیره نمیتونن رعایتش کنن. خب بس از این نظر خیلی مطمئنیم که ما حتما کره جدی میزنیم، مثلا کره درجه 2-3 نمیزنیم مثلا تو کراسانامون، یا قهوه که داریم میخریم احتمالا قهوه خیلی گرونیه ولی مثلا یه نظرهای میاد که مثلا چرا یک کیک عجیب غریب قرمز خامه‌ای شما نمیدید. خب من اگه احساس کنم که این نظرسنجیه میتونه تو روی کرده ذهنی من تأثیر بذاره که من برم یه شیرینی قرمز بیارم، سعی میکنم اینو با توضیح به مشتری حلش کنم تا اینکه برم اون کیک قرمز رو بیارم بذارم وسط میز بگم ببین تو هم من خواستی تو نظرسنجی ها من اینو گذاشتم اینجا.
ولی میرم بهش توضیح میکنم این کیک قرمز افزودنی داره، نمیدونم شکرش انقدر زیاده انقدر کمه. من فکر میکنم این کیک پسته که مثلا کرش پسته طبیعی رو بخوری و نظر من بهتره اتفاقا سبز قرمز نیستش، مثال میگم و سعی میکنیم که اینجوری کار رو ببریم جلو. من همیشه این نگرانی که دارم که همین 2-3 روز هم داریم هی با بچه‌ها دعواشو میکنیم با بچهای مارکتینگ و پیار، یه مقاومتی بابت این اتفاقا دارم که حتما مهمان یا مشتری میتونه نظرش رو بده، ولی ما نریم توی این بازی که کلا کانسپت رو یا عوض کنیم. مثلا یو بیان بگن اینجا رو باید دیوار بکشیم، آیا ما باید دیوار بکشیم یا نکشیم، یا باید مقاومت کنیم و اینو جا بندازیم. ببین آخه من میفهمم اول از همه میگم خب تو یه داستانت اینه که سینگل کوفاندری، بورد نداری، دست خودت نیست بگی من میخوام بیزنسم انقدر باشه بقیه هم بگن چشم. میدونی یعنی یه مقداری من حتی مثلا خب چرا با یه برند و با یه اسم دیگه این امتحانا رو نمی‌کنی؟ مثلا اسم سام کافر نگیر اگه نگران برندشی. تو اگه بورد داشتی عوضت میکرد، بورد یه سی او برات میآوردن. ببین اتفاقا بلو باتل، حالا اگه بخونی اون مقاله که دربارش اومده، دلیل اینکه 63% خریده و اون حالا الباقیشو نگه داشته، یکی از شرطاش این بودش که جیمز فریدمن که اونرشه حتما باشه و اونجا باشه و اصلا خود جیمز فریدمن هم شرط کرده که چه میدونم من به این شرطی رو میفروشم که کسی تو کانسپت من نتونه دخالت کنه و نسل هم قبول کرده که مثلا تو رو آوردیم که این کانسپت عوض نشه. یه ذره مدلش اینجوری هم هست واقعیتش. من میفهمم تو رو، یعنی میگم شاید از نظر بیزینسی من یکم در تناقض این اتفاقا. نه من اتفاقا اگه راستشم بخوای کاری هم که الان دارم میکنم همین موج سوم استایل توریه. اصلا بیا دیگه ببین من الان خود منم یه پلی بوکی که درست کردم. ببین من الان کاری که دارم میکنم تو این مدت یه طبقه 16 که من به عنوان یه بازوی میدیا و رسانه دارم ازش استفاده میکنم. خب بعد دد پیکسل رو الان درست کردم که به واسطه دد پیکسل یه ونچر بیلدینگه و من میتونم توش ایده و شرکت‌های جدید رو خیلی سریع ثبت کنم و درستش کنم. و بعد اهرام روبی کمپ رو داریم که یه حالت دانشگاهی که بچه‌ها توش دارن درس میخونن و بعدش از اونجا که گریجویت میشن ما بچه‌ها رو میاریم روی دد پیکسل روی ونچرها کار بکنن و بعد پروداکتی که درست میکنیم و توسط دد پیکسل میایم با طبقه 16 معرفی میکنیم. نمونهش مثلا همین ایده راوند تیبلی که چند وقت پیش من معرفی کردم، توی یه روز ما 18,000 نفر ثبت نام کردن توی این پروداکتی که خودمون ساختیم. البته این پازلی که دارم بهت میگم من الان دارم روش کار میکنم، یعنی اینطوری نیست که الان این فلای ویلش درست شده و داریم همش اجرا میکنیم، ولی دارم میگم که منم ترجیح میدم دیگه بخوام اون وی سی مدل اینا رو نرم و دارم سعی میکنم هر کدومشو بوتیک تور خودمون، یعنی مثلا ونچر استودیو بوتیک خودمون، میدیا بوتیک خودمون و تالنت پایپلاین خودمون رو درست بکنیم. واسه همین کاملا میفهممت، درکتم میکنم. سوال اینجاست که اتفاقا شاید مثلا هدف چیه؟ یعنی اگر بحث مالیشو بذاری به کنار، آیا درست کردن یه لگسی و یه برند برات خیلی اهمیت داره؟ واقعا وجود یه همچین جایی که خودت هم داری میری برات مهمه؟ میدونی تا کی این اهمیت برات مهمه؟ شاید از یه زمانی بعد بگی آقا دیگه من اصلا برام مهم نیست خودم بکنم مالتی بیلیون دلار کمپانی، کلی هم شعبه میزنم همش هم میگیره. میدونی یعنی من احساس میکنم الان یه مقداری پریفرنس و ترجیح شخصی توش وجود داره تا یه تصمیم. البته تصمیم بیزنسی تو میفهمم آخه، چون با توجه به اینکه میگم کوفاندرم نداری، احساس میکنم کمک نداری. کمک به معنی میدونم کلی آدم هستن دارن، برای 7 شعبه داری و اینتریور دیزاینر هست و طراح هست، کلی از این داستانا، ولی یه مقداری مثلا در همون جمله که خودت میگی در حد همون خودم دارم نگرش میدارم، یه همچین کلمه این شاید بسام استفاده. چند مدتی دارم به این فکر میکنم، هیچ وقتم مطرحش نکرده بودم، الان که داری میگی میخوام یکم بازش کنم. من یه کاری میتونم بکنم، دارم آدم پرورش میدم. خب من تو بدنه خودم بچه‌هایی که دارن کار میکنن
یکشون 13 ساله، یعنی تقریبا از اول سام کافه بوده تا الان. یکشون 11 ساله، یکشون 8 ساله، یکشون 7 ساله، یکشون 6 ساله. و اوریج موندگاری آدما تو بدنه اصلی من تو قسمت پی آر و اچ آر و پشتیبانی و حالا اتفاقای این شکلی به شدت، یعنی از نظر سنی زیاده، یعنی 7 سال تا 8 سال الان. یعنی امیر شعبانی که خب حالا از اولم تو سام کافه بوده، کم کم این مدلیه که شاید بتونه یه با 80% نزدیکی به سلیقه من خودش هم یه سام کافه رو بزنه. این یه مدله. یه مدل دیگهش، حالا اینجا هم از همه بچهای تیم خیلی تشکر میکنم و واقعا با تلاشای اوناست که ما الان اینجاییم، اگه احتمالاً یه برند موفقی هستیم. ولی دارم به همون چیزی که شاید اولم گفتم من الان با سام کافه با اینش دارم حال میکنم، با این مدلش. ولی از اون برم میرم یه بوتیک هتلی تو رشت میزنم که یه مدل دیگه است. انگار که به جای اینکه تعداد شعبه اضافه کنم دارم مدل رو عوض میکنم. یعنی نکتهش یکم اینجوریه. منم الان اینه، تو خیلی الان مثل همچین طرز تفکری دارن. تو به هر حال میخوای قسمت‌های مختلف خودت رو ارضا بکنی دیگه و قسمت‌ها و کارهای مختلف بکنی. حتی این داستان این که مثلا خیلی از خواننده ها رو هم می‌بینیم، خیلی از بازیگرا رو هم می‌بینیم که خواننده شدن، مثلا مهران مدیری میره میخونه، حامد بهداد میره میخونه، بعد آدما تیکه بهشون میندازن که برو همو خوانندگی تو بکن. هیچ وقت متوجه نمیشن که آدم دوست داره قسمت‌های مختلفش رو امتحان کنه و بروز بده. ولی منظورم اینه که آدما میخوان سایت‌ها مختلف خودشون رو تجربه کنن، براشون هم مهم نیست که حالا طرفدار داشته باشه خیلی چه جالب، نداشته باشی. من قسمتی از خودم رو خواستم ارضا بکنم. اینه که تو رو کرده هنرمند، یک بودی که نیستی. و کاملا باهات موافقم و میفهمم. منم با این سوال روبروم خودم و تصمیم منم گرفتم که آیا میخوای مثلا بری یه کمپانی گنده بزرگ شلوغ گوگل توری بسازی، حالا اگه بتونی، خب، یا مثلا میخوای بری یه چیز خیلی تر و تمیزه و بعد به قول خودت هم من فکر میکنم یه مقداری به نوع اپریشن خودت هم ربط پیدا میکنه دیگه. یعنی تو این سالها که بزرگ شدی، مثلا منم فهمیدم که برای من شخصا یه سری المنت های تو کاراکتر و شخصیت هم وجود داره که اونا بیشتر کمکم میکنه. یعنی مثلا من آدمی ام که به واسطه این خصوصیات شاید بتونم یه چیزی رو درست بکنم. یه نفری خیلی سیستم دیزاینر، شاید میدونی، یعنی شاید بتونه از پشت صحنه با طراحی کردن و نوشتن مال من، ولی اینطوری نیست. من اتفاقا همیشه با یه کار یونیک کردن، با یه حرکتی که سر و صداش یه جوری دیگه باشه، میتونم سینرژی ایجاد کنم و آدما رو دور هم بیارم و کار بکنیم و اینا. در صورتی که مثلا یه آدم دیگه شاید خیلی مثلا با یه روش کاغذ و قلم و اینا بتونه اینا رو بکنه. یعنی به نظر من یه مقداری هم به شناخت خود آدم از خودش و اینکه چطوری و تو چه مایندتی میتونه اپریت بکنه داره. الان چیزی بگم سوال، برو. اینجا تکمیل حرفای تو. ببین مادامی که ما هدفمون پول درآوردن باشه، همینجوری میخوایم شعبه بزنیم، خب، ولی اگه پول و ابزار ببینیم اون وقتی که این کارا نمیکنیم. من اگه میخواستم بیشتر پول در بیارم حتما تو کار آهن میموندم، یعنی تو کار فولاد میموندم که با یه تلفن یا با درآمد یه روز شاید به اندازه یه سال یا یه ماه یه کافه میتونستم درآمد داشته باشم، یا تو ساختمون سازی. به هر حال صنعت‌های جدی‌تری از کافه، خب. ولی فرقش اینه که من دیگه دایره معاشرتی که الان داشتم و الان ندارم، اون موقع نداشتم، خب. یا تو به عنوان سهیل احتمالاً این معاشرتی که الان داشتی به واسطه شاید یه سری تصمیم‌های دیگه نداشتی. این برای من خیلی قابل احترامه. به این طرف اومده تو کار معدنه، خیلی پول داره، مشهد مثلا کلی دم و دستگاه فلان و اینا، اومده بود من شعبه بگیره. گفتم فلانی تو برای چی میخوای سام کافه بزنی؟ تو که انقدر پول داری، اصلا الان وقتی هم که گذاشتی برای من خیلی تعجب برانگیز، تو حالا مثلا 6 تا جلسه دیگه داری. گفت من میخوام رو موج سام کافه سوار شم و دایره معاشرتامو عوض کنم. منو کسی نمیشناسه، میخوام منو بشناسن. یعنی طرف میره پولدار میشه که بعد بیاد یه هزینه‌ای بکنه بشناسنش یا یه جایگاه اجتماعی پیدا کنه. ولی من احساسم اینه که من هم کارم و هم درآمدم و هم دایره معاشرتم داره موازی با هم پیش میره.
یعنی هم پولمو دارم، هم دارم لذتشو میبرم که چون از فرودگاه دارم میام یا یکی میگه شما صاحب سام کافه ای، یا یکی تو خیابون منو میبینه مثلا شما محسنی که مثلا با سهیل یا مثلا امیرحسین فرزانه مثلا پادکست رفته بود. ببین اگه آهن فروش بودم احتمالا با 10 نفر بیشتر در ارتباط نبودن. منشین بود، بچهای فروش هم بودن، حسابدارم بود و 2-3 نفری که احتمالا پشت تلفنن و دیگه هیچ لذتی از زندگی تقریبا نمی بردم و شبم یه باشگاهی میرفتم، بعدم خونه و خواب. ولی الان یه کامیونیتی خیلی جدی دارم و اون کامیونیتی واقعا با ارزشه و من الان دارم با اون کامیونیتی کار میکنم، چون اگه بیام رو اون بوتیک هتل یا بیزینس های دیگه هم در نهایت به اون دیتابیسی که الان هست احتیاج دارم که اون همین الان دارم تقریبا. کاملا با حرفت موافقم و من به نظر من یه جنبندی و نتیجه‌گیری خیلی باحالی که میتونیم از این گفتگومون داشته باشیم، چون این بحثا هم وجود داره. ببین مثلا منم الان خیلی علاقه دارم مثلا تو کانادا اون پاتوقی که دوست دارم داشته باشم و نیست، میدونی، اون محیطش، اون موزیکی که دوست داری، اون غذایی که دوست داری. و خیلی فکر کردم یعنی فقط هم من نیستم، یعنی من و دوستا و اکیپ زیادی که داریم اینطوری که مثلا من میتونم برم یه جایی رو درست کنم و اون کامیونیتی اولیه هم خب خیلی مهمه دیگه. یعنی مثلا من مطمئنم همه بیزنس‌ها باید با یه کامیونیتی شروع بکنن و داشتن این حالت بوتیک تور این کامیونیتی اولیه رو میسازی. یعنی تو الان بری یه رستوران شیک و پیک خفن وا کنی، درشو باز کنی، هیچ کسی به عنوان نفر اول احتمالاً قدم نذاره بیاد تو. همیشه احتمالاً با کامیونیتی خودت 10 روزی دوستای اول خودت هستن، بعد نفر 11 میاد، نفر 12 میاد و اینطوری رشد میکنه کامیونیتی ها. و این پلی بوکی که من یاد گرفتم فکر میکنم کار میکنه و دوست ندارم مثلا پروداکت هایم که لانچ میکنم چه تو حوزه دیجیتال و چه غیر دیجیتال با یه کامیونیتی اولیه‌ای که همون ارلی اداپتورها و ارلی یوزرها رو، حالا یعنی من اصطلاح هایی که تو تکنولوژی هم اینا ما روشون این لیبل ها رو چسبوندیم، ارلی اداپتر و اینا واقعا تو دنیای واقعی داشت اتفاق میافتاد دیگه. تو خونه دوستاتی مثلا شما 2 نفر 3 نفر دارین فوتبال میزنین، نفر چهارم پنجم هم اضافه میشه، بعدن یه تیم مثلا فوتبالی تو واتساپ دارید که دیگه هر هفته مثلا هی میذارین هر کی یکی رو اینوایت میکنه میاد تو و این شکل میگیره. بنابراین به نظر من جنبندی که من دوست دارم بکنم این که یک دنیا عوض شده، تو خیلی نمیخواد لزوما مگا استور بزنی یا یه کمپانی خیلی گنده بزنی و آدما خیلی هم میتونن کریتیو تر و سولو تر کار کنن و تنها برن، هزینه‌شون انقدر بالا نیارن. و الان رفته رفته این الاینمنت با کاراکتر و شخصیتت و کاری که میخوای خیلی بکنی خیلی مهم شده، تا اینکه بخوای حالا یه بیزنس خیلی گنده بزنی، یه پول خیلی گنده از توش در بیاری. یه سوال، شلوغ‌ترین شعبه، پرطرفدارترین شعبه از این آمارا چطوری داری؟ این سوال سختیه، چون حالا همه شعبه رو دوست دارم، ولی از نظر درآمدی حالا دوباره این مدل‌ها داره در میاد توش دیگه. کافه‌های تک اوی اون به شدت سودده‌ترن. شاید درآمد روزانه‌شون کمتر باشه ولی سود بیشتری میدن، چون به واسطه 3 نفر کار جمع میشه. برای همین مدل جدیدی که احتمالاً بریم جلو، اگه حتی بخوایم تعداد شعبه رو ببریم بالا، احتمالاً میریم روی موضوع تک اوی‌ها. ولی الان هنوزم که هنوزه کافه فرشته با روزانه فکر کنم هولوش 300 تا 400 نفر ویت لیست. حالا اونایی که میان تو هیچی، ولی مثلا جمعه و 400 تا، این جمعه فکر کنم 318 تا ویت لیست داشتیم که آدم خواستن بیان تو. شعبه فرمانیه‌مون خیلی داره جدی میشه، حالا اون به واسطه لوکیشنش و مرکز شهر. ولی روی تکه یا چون آدما میان میرن خیلی نمیشه چیز کرد، ولی هنوز فرشته تو رنکینگ اول. چه جالب، دمتون گرم. محسن کلی آرزوی موفقیت برات میکنم، هم توی این پروژه که داری انجام میدی، هم تو اون پروژه رزیدنشال میشه، چی میشه؟ رزیدنشال که بوتیک هتل و هتل تور. یه ووفینگ هم جدیدن، یه ووفینگ هم داره چیز میشه دیگه. نه خیلی باحال. کاملا هم احساس و حرف و منطق تو این قضیه متوجه میشم، چون یه نکته هم که خودم هم دارم این روزا باش دیل میکنم. ببینم به عنوان سوال آخر، افرادی که توی سام کافه کار میکنن
چون فکر کنم با توجه به این طرز تفکری که الان داری و با توجه به اینکه نوع بیزنس‌های شما هم برخلاف بیزنس‌های تک اون حالت حالا آی پی او شدن و اینا رو نداره، ولی احتمالاً بحث‌های خرید و مرج و اینا توش زیاده. الان سال 1 تمام کسایی که تو سام کافه کار میکنن و با توجه به اینکه تو خود یه نفری و مدیرهای شعبه مختلف داری، اینا همه اصطلاحاً کارمندان اون شعبه هن؟ یعنی کسی سهام یا چیزی بیشتر از حقوقی که میگیره توی این شعبه ها داره یا نداره؟ سهام ندارن، ولی مدل درآمدیشون درصد از فروش هم هست، مدیرا مخصوصا. بقیه میرن تو KPI و اینا، ولی نه سهام آن شکلی کسی نداره که مثلا از برند بخواد سهم داشته باشه و اینا. ولی تو فکرمه که یکم دارم فکر میکنم که واقعا به بچهای قدیمی باید کم کم رجوع کنم و یکم دخیلشون کنم، ولی خداییشم تا الان همونجور که انگار سهام دارن کار کردن و آره. بعد خود سام کافه جدا از بحث شعباتش کسی رو داری که مثلا مدیر برندینگ باشه که برای همه شعبه؟ این برای خب مثلا اینا که فرانچایزن، خب برای قول این که میگن آقا درصدی از مارکتینگ تو برای ما داریم انجام میدیم که به تمام شعبه‌ها کمک میکنه، تو دیزاین تو اینا داریم کمک میکنیم. تو مثلا مارکتینگ و اینات تیمی جدا داری یا نه هر شعبه داره کار خودشو میکنه؟ ببین ما همه چیزمون تقریبا این هاوسه، یعنی حتی بچه‌ای که تولید محتوا هم میکنن، عکاس، فیلمبردار، همه بچهای خود سامکافن. یعنی یه مدلیه در اومده اصلا خودش که مثلا طرف باریستا هم هست ولی عکاسی خونده، بعد ما میایم باهاش صحبت میکنیم و کار تولید محتوا رو میدیم بهش. ولی آره هم مدیر مارکتینگ دارم، هم مدیر برند دارم، هم یه دوره مشاور استراتژیک داشتم که محمد رو میشناختی تو همون کانادا هم با خودت جلسه داشت فکر کنم. مدیر شعب دارم که البته منطقه‌ای هستن، مثلا 2 نفرن خودشون، دوباره اونا میرن یه سری میزنن. تقریبا تو همه پوزیشنایی که یه برند و یه شرکت میتونه داشته باشه ما هم داریم. چه عالی. محسن دمت خیلی گرم، خیلی داستانت باحال بود. امیدوارم که موفق بشید. خروج میکنی ازش یه روزی یا بخوای بکنی چه جوری این اتفاق میفته؟ یعنی اگزیتش چطوریه برات؟ ببین اگزیتش موقعیه که یه اتفاق بهتری رو بتونن بندازن و موقعیه که احساس کنم که اون تأثیری رو که باید گذاشته رو دیگه گذاشته. ولی یکم همیشه خودم 2 تا 4 تا اینه که اگزیت 100% نخواهم کرد. یعنی همیشه دوست دارم اگه هم حتی بفروشم یه سهامی ازش داشته باشم. به هر حال بچه اولمه و چیزی بوده که به وجودش آوردم و دوست دارم که یه جوری توش نمیدونم آخه بعد اصلا هیچ ایده‌ای ندارم واقعا. ایده‌ای از ارزش گذاری و والویشنش نداری؟ مثلا چقدر میتونه ارزش گذاری بشه؟ ببین الان آخه نمیشه واقعا درست ارزش گذاشت، چون انقدر این اتفاقا سینوسی بوده، مدل درآمدی یا اصلا نمیشه یه عدد درست نداری درآمد چقدر. نه واقعا میگم، یعنی تو این 4 سال انقدر اتفاقای عجیب غریب افتاده که اصلا جنگ یعنی شده تو ماها یا هفته‌هایی ضررده باشین و عجیب بذارین و یعنی اگر کسی غیر از تو بود که بیزنس فامیلی نبود احتمالاً فیل میکرد و درشو میبست، ولی خب تو این آپشن رو داشتی که درشو نبندی. ببین سر مهسا امینی ما تقریبا 4 ماه کار نکردیم. سر جنگ مثلا تقریبا 1 ماه از این برابرش بزنیم تقریبا کار نکردیم. کرونا 6 ماه کار نکرد و اون فریکونسیه و اون یه جایی واقعا خسته می‌شدم. ولی حقوق بچه‌هاتو میدادی تو دیگه بله همه رو میدادیم. حالا مثلا تو دوران کرونا شاید با یه تعدیلی اتفاق افتاد. آره ولی میگم امیده دیگه، منم فکر میکنم واقعا یه روزی درا باز میشه و اتفاقای خوب میفته. به امید این دارم میرم جلو. همه خیلی منتظر این قضیه ان، مخصوصا که کلی از این کمپانیای تک اصلا دنبال اگزیت هن و نه ارزش گذاریاشون الان. نه کمپانی تک، همه کمپانی‌ها. به حال تو در یکی از نکته‌ها میخوای بری تو بازار سهام ما هم خیلی در و داغونه در حال حاضر. نه دارایی‌های نامشروط توش در نظر گرفته میشه، نه ارزش گذاری برند و اینا خیلی ازش درک وجودی داره و نه اعتمادی به خرید سهام و برگشت بازگشت سرمایه توش هست. با این حال میگم منم خیلی امیدوارم که شرایط خیلی زودتر خوب بشه. کلی آرزوی موفقیت برات میکنم. دمت هم گرم. ان شاءالله حالا یا تو بیای کانادا یا من زودی بیام اونوری ببینمت. ببین سوال دمت هم گرم. تو دبی بزن. یه سام کافه دبی.
سامکاف 2 ایشالله. خوب اصلا ایده خوبی اصلا که ذهنش. حتما اتفاقا میخوان، ولی خب باید فکر کنم. بکن فکر. مرسی واقعا وقت گذاشتی، خیلی ممنون و به نظر من خیلی گفته، من خیلی ازت چیز یاد گرفتم و خیلی روون بود. خیلی ممنون واقعا. من اصولا دارم خیلی دوربین و میکروفون و نمیدونم هندزفری و اینا نیستم، ولی خب انقدر خوب مدیریت کردی و انقدر نرم قضیه رو بردی جلو که واقعا من تونستم اون چیزی که میخوام و خیلی راحت بیان کنم و امیدوارم که خیلی زود ببینم. دمت هم گرم، مشتی هستی، منم همینطور. قربونت دمت گرم. چاکرتیم. خوشحال شدم. و همچنین عزیزم. خدا مخلص. قربونه. خدا.